دوستا و قومای گل سلام. یک قوما از کویته برای ما میسیج کده. اونا در میسیج گفته سلام سر، انشالله که خوب باشین سر. دمزی تیما بچه درو امی شبی میراج را مسخره منن. ما خو کوشش کردم که ترو تایم تریول و غیره سمجاو کنم مگر سیتیسفاید نشدن. شما اگر کم گایدنس بدین مرا برای شبی میراج. خب این کسته در نظر ما شاید گو نوجوان دوست است و کوشش کردن که یک کانسپتی قرآنی است امور تروی ساینس دیگه مطلب برای بچه کسته اکسپلین کنه دیگه. ما کوشش منم انالی ما برای شما اکسپلین کنم، لیکن ما پیش از اینکه مطلب ما برای اکسپلینیشن از اینکه برم برای توضیح دادو از اینکه برم ما میخوایم یک چند دانه دیسکلیمر بدم. خب اولنا دیسکلیمر اولنا بلکه ما اول یک درخواست کنم. اول درخواستی است که برای اینکه ما این کانسپت را اکسپلین کنم ما میخوایم که کم شما باید صبر کنین، حوصله کنین و این ویدیو را تا آخر شکسته گوش کنین. این مطلب یک درخواست است. و دومی است که ما منیزی شاید ریپیت کنم کانسپت از یک کانسپت ایسا تعریف کنم پیش برم بزاپس طرف از او کانسپت وای. مقصد چی تر است که امی سایکل که موری منیزی ریپیتیشن خب موشه. اگر شما حوصله کردین بزو کانسپت ها که برای شما کلیر میشه. چرا ما از خاطر ازی که برای زی ما باید برای یک گراوند ورک کنم نه. از خاطر ازی که ما این کانسپت که ما میگم ما از گو کتاب نگرفتم. خب و این درسته که ما کسته از گو آدمی دیگه کسته نشنیدم. پس اینا این اکسپلینیشن یا این توضیحی که ما میدم این کسته ذاتی برداشته از خود از ماسته. بازم زو خاطر خو ما خو برای خود تو یک ذهنی مدل خود دارم نه، یک ذهنی ساختار دارم که در بنیاد او ذهنی ساختار اوور تایم جور شده نه، بعد از بسیار سوچ کدو فکر کدو خواندو یعنی چیزا کسته جور شده نه، بیلد شده اوور تایم. بازم زو خاطر ما که بخوایم او خود ذهن از ما کلیر واضحه نه اینا، لیکن اگر ما میخوایم برای گو کسی دیگه اکسپلین کنم ما باید امو ذهنی ساختار اول بریزو اکسپلین کنم، امو گراوند ورک ازو باید کنم. بازم خاطر مو کسته باید یک بلوک ترمینالوژی را ما برای شما کسته باید اول اکسپلین کنم. باز یک درسته که یک بلوک ترمینالوژی نه صرف کسته که ما مطلب برداشت از ما، باز یک بلوک ترمینالوژی است که ترمینالوژی قرآنی است دیگه. اونا هم کسته مردم از خود یک ذهنی برداشت دیگه دارن نرمالی که تو مردمان میشنه. باز ما میگم یار تو کو اور ما برداشت از ما چیز است او ترمینالوژی هم کسته ما واضح کردنی هستم. پس ما از شما میخوایم که اگر شما حوصله که نه صرف شما کسته درباره قرآن یک بلوک چیزا یاد میگیرین، بلکه شما کسته شاید درباره ساینس هم یک بلوک چیزا کسته یاد بگیرین. مطلب ما اردو چیزا کسته میرم، لیکن خب باز امزی خاطر کسته شما تایم شم ضایع نمیشه. این قضیه ما قچم واده من. خب اینالی کسته مو موری طرف دیسکلیمری است که ما اول ایر بگم که ما عالم دین نیستم و این ویدیو مقصد از این ویدیو که است تبلیغ دین نیست. دوم گبی است که مقصدی از این ویدیو مقصدی از ما این نیست که ما دفاع کنم مثلا ما بگم یار معراج صحیح است یا معراج غلط است، نه ما دفاع کردنی هم نیستم. خب و سیوم گپ که مطلب ما اینجا میخوایم بگم که این نگو ساینسی گباست که نال ما بگم شما اتنشن که شما بگین یاری ساینس اینی گبار گفتن نه ساینس نگفتی برداشت ذاتی از ماست نه ساینسی اکسپلینیشن خو نه کسته دینی اکسپلینیشن است و نه قرآنی اکسپلینیشن است، این یک ذاتی برداشت از ماست. خب بس در ذهن شما یک سوال ما نه که خو یار اگر یک ذاتی برداشت است تو چرا میخوای منی ازی کسته ویدیو جور کنی؟ پس مقصد ویدیو جور کدو از مایی است که امیتر شما سوال ازی قوما روش کدن. ما خبر استم که بسیار زیاد نوجوانا قد یک بلوک کانسپت هایی که اسلامی است یا قرآنی است وقتی که اونا روی دوری میشه اونا توضیح داده نمیتونه، اکسپلین نمیتونه. آدمایی که گرد برچسته اونا هم توضیح داده نمیتونه. اونا تر کتابا هم گیر نمونه که کتابا توضیح بده، سیتیسفای کنه اونا. پس این یک بسیار کلان گیپ است. ما بسیار قدی تر کیسا روی دروشتم که نوجوانا بسیار سوالات داشتن لیکن جوابی تسلی بخش و نار ملاو نشده. خب پس
در جای ازی که ما مطلب بیلم که یک نوجوان کنفیوزد باشه، ما میخوایم که یک وضاحتی یا حساب کنو که کلیریتی آف مایند، یک کلیریتی که دمانی دماغ از ماسته، ما میخوایم پیش روی از نا بیلم شاید در درد از نا بخوره. خب لیکن ازو قدم کتا مقصد از ما، خب مقصد از ما نیه که مطلب خالی ما مایندش مور که، لیکن نه، مقصد از ما است که یک راهکار برایشون پیش کنم، یک پاتوی برایشون کسته باشه. اینال چرا که ما مثلا ما که قرآن میخوانم، ما کسته برای ثواب نمیخوانم، راست که ما برای زی نمیخوانم که یار ما اگر گفتم سبحان الله اونجا منی جنت کسته برای ما درخت کشتشون ها، یا فرض مثال ما گفتم لا اله الا الله یک درخت اونجا کشتنه، فرض مثال اگر ما گفتم الله اکبر یا سبحان الله یا الحمدلله برایز مقدن خشتی نقریه یا خشتی طلایی که استم در برایز ما قصر جوش، ما نه ده لالیچی قصر استم، نه ده لالیچی باغ استم. ما اگر مثلا قرآن میخوانم، ما کست از خاطر تجسس میخوانم، از خاطر کیوریاسیتی میخوانم، از خاطر ازی ما میخوانم. مقصد از ما از خواندن قرآنی است که ما میگم ما توقع کنم که مایند سیتی خدا چطور است. چرا که اگر تو مثلا در عنوان یک آدمی که تو باورمند است، یک آدمی که تو مؤمن است، خب یک آدمی که تو ایمان داری به کتاب، خود ایمان است میینه که کتاب از طرف پروردگار ماده. اگر توی باورت است که از طرف پروردگار ماده، پس تو خبر است که کلام از او است. خیلی فرض مثال ما یک دن کتابی که میخوانم، خب آتر از او یا نویسنده از او که ما میگم یار ما کتاب میخوانم، ما میگم خود ذهن از او نویسنده چیز تیرشت، خو سوچ از او نویسنده نشو میده نه. بس یه من ترسته که اگر تو میگیاری قرآن کتاب الهی است، پس تو اگر که میخوانی بس تو مایند سیت از او مفهمی، تو خبری که یار د ذهن پروردگار چیز، خب پروردگار خو رنگیز مور ذهن خو نداره نه دیگه، ما مطلب خالی برای فهماندن، برای سمجاو کردن که یار او تات پروسس چیز بده، دماغ از چیز مراد د ذهن رنگیز مور خو دماغ نداره، مغز نداره، ما بار کست گفتم ما صرف برای فهماندن کست دارم میگم که یک مایند سیت، یک تات پروسس تو خبر است، یک چیزی که سوچ شدن، یک پلین خوش شدن. پس امزو خاطر در نظر است ما یک بسیار کتاب ارزشمند است برای ما دیگر کار ندارم، برای ما ارزشمند است. ما توغنم و ما کوشش کنم که بفهمم که خود تات پروسس چیز است، من ذهن از من مایند از چیز دارم رفته. یا اگر کم از کم تو میگیار نه ما خدا رو باور ندارم، دنوان مثال خو میگی کتاب رکست پیغمبر او کتاب پیغمبر، کتاب حضرت محمد، خو میگه خو کی کتاب حضرت محمد است، کم از کم تو خو میره خو مفهمی که در ذهن حضرت محمد چیز مرافته. فرض مثال او یک 10 سال در مکه بوده، مطابق امزو حالات چی، مطابق امزو تایمش که گایت ما یک سوره کی آماده مطلب یا وقت مردم گفته امو تیمو درو چی سوچ میکنه، چی ذهنیت داشته، کدوم تات پروسس من ایزوده. خب ما از این نگاه ما از لحاظ کیوریاسیتی والا کسه تو اونو طرف قرآن. پس و یک گپ دیگه مستنه او آدمایی که ایمان داره و آدمایی که باور داره بزونایرم میگه یاری کتاب هدایت است، برای هدایت است. پس اگر تو کتاب رو میخوانی، خب بس اگر تو کتاب اومده و او کتاب برای تمام اومده، این تر ما بخوایم کتاب اومده، کتاب عمومیه، پابلیکه، برای تمام انسان اومده، برای ازمام اومده، برای مولام اومده، برای انگریز اومده، برای افریقایی اومده، برای 300 سال بعد ازمام اومده، برای ازنا که ازما 1000 سال پیش زندگیم کرده، برای ازنام اومده. اگر برای تمام ازما اومده، پس این کتاب باید آسان فهم باشه، پس باید در لیولی فهم از ما باشه دیگه. اگر ما میخوایم از او گایدنس بگیریم، از ما میخوایم از او هدایت بگیریم، اگر او مطابق لیولی فهم از ما نباشه، اگر ما از لیول فهم او از لیول فهم از ما اگر بال باشه، پس ما چطور هدایت نو؟ پس او کتاب در درد از ما نمیخوره. این تر ساده کم. پس اگر یک کتاب است که برای تمام است، باید تمامی کست ورسش خلاص نه، تمامی کست باید بفهم. همزه خاطر ما دارم میگم کست ذاتی برداشت از ما است و ما ایرام تشویق نمونم که یار شما و امی تعریف امی اکسپلینیشن یا امی توضیحی که ما میدم شما قبول کن، نه قبول منین نمونین او کست مرزی شما. ما خالی مقصد از ماست یار اینی فهم از ما شما رو فایده میلاو شد، خود ٹھیک فایده میلاو نشد، کم از کم در ذهن شما یک سوالا، یک دیسکشن، یک چیز خو نه بعضم خو مطلب شما رو مجبور نکه که شما رفلکت کنین نه. بس اگر امی قصد شما رفلکت هم که مونه بزوم کست چیکار میشه چی اما مقصدی امزی ویدیو جور کدو چیزا میشه بخشش باشه، مطلب کم مقدمه میخوای برای که مو چیزا کنم امزو خاطر ما هم ویدیو میتونه کم دور دراز شش. خب پس اصل گایدنس از ما برای ما چیز است که ما میگم یک نوجوانی که مطلب این ویدیو تو ما مثلا مریضو معراج رو اکسپلین، ما صرف معراج اکسپلین نمونم، ما یک چند اقسام علم رو اکسپلین نم
و منیزی که است فرق روح و فرق نفس را که است منش بیان نم برای شما از قرآنی لحاظ اینا تکنیکال لفظای قرآنی دیگه بس در تروی زو که است شما سرشم خلاص مشام کانسپت معراج را اما تا که ما مطلب برای ما کانسپتی که دماغ از ما است یه برداشت از ما است شاید که است شما یک شاید که است برای شما که است کم واضحش نخو یار می آدم کی روی که رشته قد از موقع مزنه امی مطلب چی تاک پروسس دنه مطلب برداشت امزی شخص که است امزی چیزا که است چیز است خب امیدم که مطلب ما یک دیسکلیمر داده باشم یک بیسیک چیزا که است داده باشم تا که غلط فهمیه که است نشنه خب ما اول میخوایم که است یک کتا کانسپت خورما روی دو بیلم پیش از اینکه مثلا ما که است معراج و چیزا که است اکسپلین کنم بس ما که است برای خود نورسم اردم از خاطر از اینکه ما میخوایم آیاتی قرآن را چیزا کنم چرا که ما حافظ قرآن نمیدیم لیکن ما آیات قرآنی که میخوایم نوت کنم ما میخوایم اگزکت نامی سوره باشه اگزکت نامی آیت باشه تاکه او کس مر بلیم نکنه که یار تو میس کوت کنی ها تو مثلا که است تو دروس خود برداشت نی تاکه مردم خودون چم رفته بیتن بور امو سوره پیدا کنه مو آیت پیدا کنه و مو ترجمه که مطابق از ناست مطابق خمزو که است بخانه چرا که ما یه گلوگزنار ما ترجمه ندارم دایرکت چرا که ما بیسیک عربی ما عربی یاد دارم لیکن بیسیک عربی که ما میخوام مقدم سرم خلاص میشه مقدم مفهم پس خب دوستا که است ما منیزی بیگ کانسپت که ما میخوایم جور کنم اوی است که مو د منی قرآن که است یک کانسپت است که او را شما منی قرآن میتن سرچ کن لیکن ما قرآنی رفرنس میدم کوتا آیاش میدم او کانسپت الکتاب است خب مطلب مادر کتاب بس مادر کتاب ها خب مادر کتاب ها بس مادر کتاب ها که است چیز است اور که است ما ایرمگم یونیورسال دیتا سنتر بزرگ که است ما برشم مزید واضح نم بس امی الکتاب را که است لوح محفوظم که است مگه خب بزرگ که است ما باز برشم گم که ما مگم یار منیزی یونیورسال دیتا سنتر که است منی که است بیک اند کود میشه بیک اند کودینگ میشه برای پوره کائنات که است خب اینال شما کم شاید دماغ شما باید که یار تو درو مور کنفیوز نه اینال ما میخوام پیش از اینکه پیش برم یک ریزه اکسپلینیشن از دنیای خود کنم خب دنیای از ما اینال فرم سال تو که کامپیوتر استعمال منی چای که تو فوتو میگیری امی فوتو که تو توخ کنی اگر تو بوری توخ کنی یار سورس کودم زی چیز است یا کودم زیر که تو توخ کنی فوتو یا امی فوتو که است پس تو نیارم فوتو که است از لاین کورس که است جوړ شده وایس آوازی که شما میشنوین یگو گانه گوش نین نوها گوش منین یگو آدیو گوش منین هر چیز که در صورت که شما گوش منین اور که تو امو فایل از اور که تو پس پشت چیزیش چک کنی تو کنی خالی از لاین کورس که است جوړ شده فوتو لاین کورس خو چیزه که است دیتا دیگه بیسیک از دیتا که است جوړ شده خو بس وایس امتر که است ویدیو بس تکست خب اگر مطلب هر چیز که شما میگن چای که در صورت لکاییه چای که در صورت رنگ مختلف کلرز خب چای که دیزاین است مو وب پیج که شما میگن چای که دیزاین که داره که رنگ داره آواز داره تصویر است منیز موشن است مثل ویدیو است مطلب در هر صورت که است اینا تمام از نکست شما تو که از لاین کورس که است جوړ شده نه پس او چیزی که شما کسته که مینگرنین که مثلا در صورت فیلم مینگرنین یا در صورت ویدیو مینگرنین یا در صورت آواز گوش منین یا که در صورت تکست مینگرنین اینا کسته تمامی اینا کسته چیز ایرمو میگه فرانت مطلب روی او چیزی که تو درو مینگرنی لیکن اینا پس پشت از او کود کی است کودای کی است اور کسته مو میگه بیک اند خب بازو بیک او کودم خودم خبرن که مزید از خود چیزی دیگه هم که است جوړ شده نه از دیتا که جوړ شده شما خبرن دیگه 01 و غیره که است شروع شده پس شما تو سوچ میتونین که وقتی که برداشت از ما از قرآن است شما اوور تایم گرفتین مزید مرایش اکسپلین میشه که پوره یونیورس که است خب پوره کائنات که است ای از تمامی از نا که است از یک بیک اند کودز که است جوړ شده یک اوریجینال کد یک فکتری کد که است جوړ شده خب بس این روی هر چیزی که ما میگن این فرانت اند است این فرانت اند است اینا که است سایمولیشنز است اینا مظاهر است که ما میگن خب مثلا تو کو میگن تو دریا میگن
تو جنگل میگرنی، تو آدم میگرنی، موز تو گوایزمر گوش منین، یا فرض مثال شما کامپیوتر کسته استعمال نین تمامیز نکسته از د بنیادی ترین چیزی کسته از دیتا کسته جور شده. همینطور که مثلا پوره من کامپیوتر را چه شما میگنید نه تمامش از دیتا جور شده، این هم کسته تمامش از دیتا جور شده. خب اینال ما د عنوان مثال کسته شما رو میگم، شما اینال که پریادیک تیبل که شما توخ کنین دیگه د نظر از ما کسته منی 119 دنه الیمنت نه علی توخ مطلب هر چیز که شما در میگرن نه تمام کسته از الیمنتس کسته جور شده، از عناصر کسته جور شده. مطلب 119 دن عنصر است که مطلب منی پریادیک تیبل است نه 94 دنش نیچرال قدرتیه پیدا میشه، باقیش یگو 14-15 دنیش کسته انسانا جور کرده، منی لیب جور کرده، لیبارتری سینتتیک است، مصنوعی است. خب پس هر عنصر کسته شما خودشون خبرن که از خود یک اتمیک نمبر داره نه، بز اگر تو اتمیک نمبر چنج نو الیمنتش بالکل چنج. خو آدم چطور تنیسته که او چیزی که نیچرال و د الیمنتی که نیچرال 94 دنه باقیش انسان چطور جور کرده که چنج کرده دیگه نه، تعداد پروتون و نیوترون کسته چنج کرده نه، نیوکلیس بیسیکلی تو کسته چنج کرده نه، امور که تو چنج نو بالکل یک نو عنصر کسته جور میشه، نو الیمنتس کسته جور میشه. تو خونو د بنیادی ترین چیزی کسته اونا کسته دیتا ہے، یعنی مثلا کسته مو ایتم را که تو منی او هم از خود نیوکلیس داره دیون شما تمامش خبر مزار کدام از کسته سب اتمیک پارتیکل جور شده د یک لیول کسته اونا میرسن که نام یار اینا خالی انرژی هستن، هر چیز که تو د تاموری بالکل رنگ دیتا ور کسته بالکل. بس د بنیاد موضوع کسته اگر تو چطور مو مثلا پورین زی چیزار مو مثلا یک پریادیک تیبل بیری دیگه نه، چرا که اونا مخصوص از خود دیتا جور شده دیگه. د بنیاد موضوع تو چیکار نی الیمنتس را عناصر قدیدیش جای کی کده تو کمپاوندز کسته جور، د بنیاد موضوع کسته مولکولز جور شده. خب تمامی از موضوع است و د کلان لیول مثلا نال انسان ار تو تمام جاندار ار تو هر کدام از نام از خود دی ان ای داره نه، یک ژنتیکس داره، جینز داره. تو د بنیادی لیول مو پوری مو چیز جور شده از دیتا کسته جور شده. پس اینجا یک هایپوتزیس است که اور کسته مگه سیمولیشن هایپوتزیس تئوری نیه، خب مطلب هایپوتزیس دیگه یک مفروضه است. او مفروضه است که پوره یونیورس کسته سیمولیشن دیتا است. بیسیکلی د بنیادی چرا تمام چیز از دیتا جور شده نه، بزمو دیتا هی کسته امر چیزایی که مو میگن نه تمام سیمولیشنز هست. بزینالی که مو اگر تروی زی سیمولیشن تروی زی دیتا که بری مو اگر قرآنی آیات کنال ما برایشون میگم که از این نظر که شما توخ کنین یک بلوک چیزا کس برایشون واضح میشه. اینال اگر شما وصله کن ما کس میگم. خب از تمام اول کانسپت کسته که کانسپتی که ما میخوایم بگم که او کانسپت است که پوره یونیورس کسته از خود یک بیک این دیتا داره که یک یونیورسال دیتا سنترز کسته تو میتونه بگی. خب ما چرا دیتا سنترز میگم اولی رم کسته ما برایش اکسپلین کنم. خب اینال شما فیسبوک استعمالن، خب یا شما کسته گوگل استعمالن، یا فر مثال شما مایکروسافت اکسپلورر استعمالن، مطلب هر چیزی که تو استعمال یا یوتیوب را کسته استعمال، هر چیزی که تو استعمال منی شما هر کماندی که منی کامپیوتر میدی چای کماند تو تایپ منی، خب چای تو زیره پنسیل کسته بلی کامپیوتر لکنی تچ والا چیزی کسته. خب یا چای که تو وایس کماند بدی نه، این الان شما فون خور میگیرین میگی هی سیری، خب خالش ام یا علم خمی میچل فیلال نه، یا فر مثال گودن دیگه میگی هی سیری can you send a text to فلانی، مطلب تو کسته میگی خو سیری کسته تو آی میتونی برای فلانی کسته برای ما تکست کنی بزنگ آن بزنال میگی خو نال تکست بگی بس تو تکست کی گفتی و برای تو تایپ نه، تو خالی موگی، خب تو خالی درو موگی یعنی تو خالی امر میدی، لیکن او برای تو تکست نه بزو تکست ور کسته سند نه دوزو کانتکت پرسانی که تو دبنی فون تو است برای زوری نه. یا فر مثال تو میگی هی گوگل یا فر مثال هی سیری تو آی میتونی فلانی گانا را کسته پیدا کنی یا چیزا کنی ما تا که گفتم گا فون از ما میالی آلردی داشت درو کسته گوش نه همین گبری که ما گفتم هی گوگل کسته درو داشت بخشش فون از ما این چیزاش ما ور گول کردم دیگه. تو کو مثلا تو وایس کماند دادی او کسته برایست یک تاسک کردن، بزنیم تاسک کجا موره ام تاسک است موره دی یک دنه دیتا سنتری که اونا دارن نه، منیز دیتا سنتر موره بزو کسته از منیزو کسته برایشون میره نه، داز اونم بو دیتا سنتری که کلان است اینجام کسته اینجا کلان مطابق برداشت ازم از قرآن کسته یک یونیورسال دیتا سنتر است. خدا کسته دنه کټه دیتا سنتر جوړ کړه برای پوری کائنات کسته
که اورکستا او الکتاب مگه یا اورکستا مگه لوح محفوظ. خب بلکستا ما برایزی که پوینت خور ثابت کنم بلکستا ما چیزر کستا ما بگم دوباره زو کستا دوباره خود نمزو دیگه مرکم او تایم بیدین تاکه ما برای شما کستا پیدا کنم. خب اینالی سوره رعد است، آیت نمبر 39 است. خب مگه یمحو الله، یمح مطلب کستا دیلیت منه، میتاو منه. خب مگه خدا کستا دیلیت نه ما یشاء، هر چیزی که او میخواه. یعنی مگه خدا دیلیت نه یا خدا محو منه. یمحو الله مطلب این خدا دیلیت نه یا خدا محو منه. ما یشاء هر چیزی که میخواه. و یثبتو مطلب ریکارد منه، टाइप मुना वॉइस कमांड में दा मतलब तो को हमें तक तू मेरे कंप्यूटर ना या कोई चीज़ की तुम्हें खाई लिखाई करनी तू लिखाई नहीं हर चीज़ की दिल तो खाद लिखाई नहीं वो हर चीज़ की दिल खास तो डिलीट नहीं बस ये नहीं गमगा यमहुल्लाह मा यशाओ व युसब्बितु व इंदहु व द पेश अजू कैसा उम्मुल किताब द पेश अजू कैसा उम्मुल किताब है और माँ कैसा दोबारा में खान चल की आयत हमार बिसार खोज तोरम खो मगा व यमहुल्लाह मगा खुदा कैसे डिलीट ना ما یشاء هر چیز را که میخواه و همین در هر چیزی که خواست و یثبتو و هر چیزی که خواست و ثبت منه، ریکارد منه، تایپ منه، لکاینه هر چیز. و اینده و در پیش از او الکتاب است، در پیش از او که است مادر کتاب هست. تو مطلب خدا که است ریکارد نه هر چیزی که دلش خواست از منیزو میتاونه، هر چیز خواست منیزو اید نه. خب در پیش از او که است یک دنه کتا الکتاب این مادر تمام کتاب هست. یعنی مادر تمام کتابار که استعمال درو چیز میگم اور ما میگم یونیورسال دیتا سنتر است. خب بس اینال که استعمال برای لوح محفوظم که استعمال برایشم که استعمال میرم. خب مگه ای که است سورت البروج است. خب بس آیت 21 و 22 که است نه ریز آیت است. مگه بل هو قرآن مجید مگه در حقیقت یک است یک قرآن مجید است. خب فی لوح محفوظ این قرآن مجید که است در کجا است؟ من یک دن لوح است، من یک دن تبلت است که او تبلت که است محفوظ است، لوح محفوظ. خب این مطلب این قرآن که گفته قرآن مطلب گبای خدای دیگه، سوچ خدای، تاٹ خدای نه. اگر تو قبول نکی کتاب خدای مطلب تینکینگ خدای دیگه، سوچ خدای، کلام خدای نه. یو مگه یک است در کجا است ای؟ مگه بل هو قرآن مجید مگه خب پس در حقیقت یک قرآن مجید است که یک است در کجای در من لوح محفوظ است. مطلب و تاٹ پروسس خو خدا که چیز داشته و کماند لکایی کرده. خب در کجا که است در من لوح محفوظ. خب امزو خاطر ما میگم که یک خدا که در او یک کټ دیتا سنتر داره. بزو دیتا سنتر که است منیزو هر چیز دلش خاص لکایی نه، هر چیز خاص دلش که است منیزو میتاونه. خب بز یا می تر کسته دوباره قرآن کسته مگه. خب انه مطلب خو اول ما باید کسته شمور سوره رو بگم. سوره واقعه است، آیت نمبر 77 و 78 است. خب این هم ریزه آیت است مگه انه لقرآن کریم بشک است ای قرآن کریم است فی کتاب مکنون. این مطلب اوتیم گفتن مطلب گفتی قرآن مجید است که در لوح محفوظ است. باز این دفعه مگه یک است قرآن کریم است یعنی کتاب و فی کتاب مکنون که در قرآن خودش کتاب دیگه نه. بس چی لازمه که یک کتاب من کتابی دیگه باشه. خب یعنی خبر نه مگه انه قرآن کریم مگه این قرآن کریم است فی کتاب مکنون در کتاب است که او کتاب که است ویل پریزرود است و این کتاب است که فول محفوظه. این حال شما که است نه این حال استن تو فیسبوک استعمال نه. خب در نوع مثال حال منی فیسبوک یک بلوک پروفایل است نه. هر انسان از خود یک پروفایل داره نه. بس بعضی ارگانایزیشن رو کدام از خود پیج داره یا بعضی آرتیست ها داره یا نیوز چیزا اونها از خود یک پیج داره. این حال ما از خود یک فیسبوک پروفایل دارم، یک فیسبوک پیج دارم نه که من بتایم ویدیو آرکست آمده شیرک اپلود نم. بس آلی خودی فیسبوک است و که است بله یک دیتا سنتر دیگه محفوظ دیگه بیسیکلی. بس اگر دیتا ازو محفوظ نباشه بس مردم چیکار میتونه که مردم میتونه اکسس کنه در پروفایل از من، پروفایل از من هک کنه دیگه یا پیج از من هک کنه. بس اون از دیل از خود هر چیز دلش خواست میتاو کنه، هر چیز دلش خواست منش اید کنه نه.
لیکن چیکار فیسبوک کوشش نه یاری رو محفوظ کنه، نه که مردم ولی مسنجر تو ما دیگه پر مسیجای تو میخوانه ها، یا برای تو از خاطر از طرف از تو مسیجا برای دیگه مردم رو میتن. پس فیسبوک برای که پورا پلیटफॉर्म محفوظ کنه باید که بنیادی دیتایی که داره بیک اند بیسیک کوڈی کی داره نه اور که باید اون محفوظ کنه، دیگه جای باشه که محفوظ باشه تا که هر کس اکسس نده دیگه نه. باز اینجا هم در امیر میگه انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون، که بیشک که این قرآن کریم است که د منی بیشک قرآن کریم است که د یک دنه کتابی بسیار محفوظ کتاب است. یعنی در اون چیز میگم مو یونیورسال دیتا سنتر که میگن دوباره از خدا میگه که نه صرف یونیورسال است کتاب است، بلکه این کتاب که بسیار زیاد محفوظ کتاب هم است. خب فی ورد نامی لوح محفوظ میده، کتاب مکنونم که است میده. بس امیتر که است اور پروردگار که است اور کتابی مبینم که است نام شر میده. خب اینال مثلا که مثال طور پر کتاب مبین مطلب است که واضح است. اینال مثلا اگر تو یک دیتا لکایی نی و دیتا است اگر مردم سرش خلاص نشنه، خب مطلب کوड که مطلب مردم سرش خلاص نشنه واضح نباشه، خب بس مردم کدزو کمیونیکیت نمیتونه. بس اونجا خاطر او که است باید چیکارش نه او که است بسیار واضح هم باشه، مطلب اینا برداشته از ما است که مطلب ما میگم. بس اینال ای سوره انعام است، آیت نمبر 59 است. مگه و عنده مفاتیح الغیب. خب مگه د پیش از و اند مطلب نزدیک از و عنده مگه د پیش از مفاتیح کیز است. کیز الغیب کسته. غیب کسته مطلب انسین، یک چیزی که مطلب دیگه نمیگرنه. خب مطلب اینال مثلا ما یک چیز ما دارم که ما میگرم دیگه نمیگرنه، پیش چیم دیگه او غیب است. این چیزی که است پروردگارم میگم بس چیز است که ما میگرم، خب پروردگار میگرنه جور کده اور از پیش چیم دیگه پوت کده دیگه کس ور نمیگنه اونور میگه او غیب الغیب. خب چرا تو نمیگنی؟ اینال فر مثال ما یک دونه دیتا که ما دارم، خب فر مثال یک چیزی که ما کد کدوم بس ما میخوایم مردم اکسس نداشته. فر مثال ما فون دارم، خب ما بریزی که فون از مرا کس مطلب نه فون نمبرم پیدا نکنه، منی از پاسوردار پیدا نکنه یا کانتنت فون از مرا نگه چه پرسنل چیز از مست بریزی که ما محفوظ کنم. ما بریزی چیکار؟ ما بریزی پاسورد میزنم، ما بریزی کد میزنم، ما بریز پاسورد اونو کیه دیگه. هر کس اون کی شیر خبر شد، هر کس اون کی یا پاسورد از من خبر شد، فون از من اکسس میکنه یا کامپیوتر از من اکسس میکنه دیگه. نمیتونه ما بریزی که دیتا محفوظ کنیم ما پاسورد میزنیم برایش کس. اینجا خدا میگه و عنده مفاتیح مگه د پیش از او کسته کیز است. کیزی چیز کیزی غیب انسین. خدا مطلب باز چیزا رشته که اونا رو بریزی که دیگه محفوظ کنه از دستی دیگه اکسس شی بیله اور کسته اونا کسته غیب اشته د پیش چی می دیگه کسته نشته و بریزی او بریزو غیب کسته او بریز نه چیز داره بریز نه کسته کیز داره پاسورد داره. مگه و عنده مفاتیح الغیب و د پیش از او کسته کیز است، پاسورد است، کد است برای انسین، برای اون چیزایی که پیش چی دیگه اور پورت کده. خب فول برای که اون محفوظ باشه، لوح محفوظ باشه، کتاب مکنون باشه. خب لا یعلمها سوای پروردگار یگو کسی دیگه از این کس خبر نیه. یعنی اون پاسورد فول محفوظه سوای خود پروردگار، دیگه کسی دزو پاسورد اکسس نداره، دزو کیز اکسس نداره، دزو مفاتیح اکسس نداره الا هو. مطلب سوای خود پروردگار لا یعلمها اونا خبر نیست الا هو خود پروردگار سوای خود پروردگار. و یعلمو و او کس خبر است، یعنی پروردگار خبر است. خو او غیب چیز است نه مطلب که منش پاسورد است. و یعلمو و او کس خبر است ما فی البر هر چیز که دمنی خشکی است، هر چیز که دمنی زمین است. و زمین که است صرف زمین از مونی خو از زمین از مور مثل زیر unlimited د حسابی تریلیونز والا کس در زمین های دیگه است. رنگ زمین از مور است که اونم بر دارن خشکی داره. بله ما هم که تو بر خشکی داره، بله مارس هم که تو بر خشکی داره، بله پلوتو که تو بر خشکی داره. خب بس وقتی که خشکی میگه خالی زمین نیست، رنگ زمین ور یک بلوک دیگه است. مگه یعلم ما فی البر و او خبر است هر چیزی که در مابین خشکی است و البحر هر چیز که مثل دریا است، آب است. و ما تسقط من ورقه الا یعلمها مگه اگو دن ورق کست تانمو پر یگو دن بل کست تانمو پر مگر کست د پیش ازو علم ازو است. خب ولا حبتن فی ظلمات الارض
نگودن ذره هو ذره مگه نگودن ذره کی دمنی تاریکیای زمین کتاب پرنا ولا رتب ولا یعبس الا فی کتاب مبین کسته پس زمین تر گو چیز دیگه مطلب اگر گو ورق تمام پر حتی که گو دن ذره کسته بنی تاریکیای زمین کی تمام پر مطلب پروردگار از کسته خبر است خب دیگه تمام از این چیزا کسته نه د پروردگار د منی یک دنه چیز د منی یک دنه کتاب مبین منی یک دنه واضح کتاب کسته ایشتشته خب تو ما مطلب چرکی هر چقدر که شما رو رفرنس میدم تمامیز نکسته درباره یگو دنه کتاب یگو دنه ریکارد درو گپ میزنه کی خدا کسته و ریکارد را مابین چی تبدیلی میره خو و او تبدیلی رم کسته چیکار است کی ارنگه کی ارتیم کی دلش خواست ما یشاو مطلب هر چیزی که دلش خواست خو بس اینالی ما پیش از اینکه مزید پیش برم خو ما مطلب شما رو میخوام یک چیزی دیگه هم کسته پیش کنم ما مطلب مزید رفرنسیز زیر میدم دیگه اگر شما پیشنا ویدیو از مرکز توق کده باشین منی جو کسته ما یک رفرنس ما درباره روح و منی نفس یک چیزا کده بدم نه ما بین زو اردو کسته کنه فرق ورده بدم خب دیگه اینالی کسته درباره روح کسته ما شما رو گفتم که وقتی خدا پروردگار کسته انسان را که مگه مایر از خاک خلق کدم باز از مگه فنفخت فیه من روحی پس ما کسته د مابین نزو کسته روح از خود خور انداختم نه آدم را کسته نه مو چیزی شر باز از بعد یک آیت دیگه برایشون کوت کردم که باز مگه از پیغمبر گفته هنر بگی که اگر شما پرسان کرد که مطلب روح چی دسته پس بگی قل روح من امر ربی همین طور گفته نه مثلا کسته خوب بگی که روح کسته امر پروردگار است خب ما مطلب نال درو کم جنب میزنم این چی کسته دیگه نالی خوب یعنی مطلب شما کم یک اشاره دیگه میدم مطلب اگر از این نقطه نظر که شما توخ کنین مطلب از است که روح کسته امر خدای امر مطلب ریکارد مطلب همین طور که ما شما کم پیشتر گفتم شما برای فون خورمگین یاره ای سیری یا گوگل کسته برو برای فلانی کسته تکست بیتی مطلب تو امر میده نه وضو کسته امر است رو موگه و امر از تو کجا مورو کسته بل یک دنه دیتا سنتر مور ریکارد میشه نه کمیونیکیت نه دیگه خب اینجام کسته پروردگارم که مثلا گو دنه امر که میده و کسته امر کسته مور ریکارد میشه منی گو چیز کسته پس اگر روح کسته امر پروردگار باشه این روح کسته باید پرمننت باشه خب وی پرمننت باشه وی پرمننت کسته د کجا باشه ای کسته ونی لوح محفوظ است ای د منی الکتاب است ای منی کتاب مبین است یک کتاب واضح کسته خب دیگه ای کسته ای تمام از این گبار که ما شما رو میگم مطلب میخوایم شما طرف یک پوینت اشاره کنم که اینجا یونیورسال دیتا سنتر است که خدا کسته که کماند میده منی جو کسته لکای میشه و کماند کسته دل خود دیلیت نه گو چیز دل منیش اید نه پس مو آیا ما مطلب گو دنه پروفی دیگه هم دارم که مطلب یه روح کی پروردگار مگه ما جور کدوم و یه روح کسته ثابت است یعنی در دیگه زبان کسته یعنی ما در زبان تکنولوژی در زبان امروزی که ما بگم مو کستور گفته میتونه که توینز است موسته یعنی ما در عنوان یک شخص که ما هستم ما خود یک توینز دارم و توینز ما کسته در صورت روح است که او کسته دبلی لوح محفوظ است یا او کسته دمنی الکتاب است ریکاردینگ از او کسته خب دیگه اینالی بریزی کسته ما کدام ثبوت دارم مثلا نیچ کسته که آیت قرآن است اگر شما کسته ور خبر باشین درباره‌اش که خدا میگه ما کسته وقتی که انسان ها از پشتی پدرایش مطلب کسته که بلی زمین اردوم مطلب اونها ما میخوایم پیدا کنم ما کسته از اونا گواهی گرفتم ما از اونا گواهی گرفتم که آیا ما پروردگار شما هستم مطلب ما خالی اوورال ترجمه شما رو دارم میگم نه مطلب مگه خدا میگه مطلب وقتی که درو تو پیدا نیگو چیز را مطلب ما ازو پرسان کردم که آیا شما گواهی بدین که آیا ما پروردگار شما هستم باز اونا گواهی میدن مگه تو کسته پروردگار هستم باز مگه روز قیامت کسته ما امیر شما کسته سو پرسان یعنی د دیگه زبان است که مثلا کسته تمام انسان ها را که مطلب مو درو گپ شمزنی مطابق قرآن کسته اینا از پیدایش خوب پیش اینا پیدایش داشتن یعنی مطلب از فیزیکال پیدایش یعنی مطلب اینالی مخد خاص تایم پیدایش داشتن مثلا تم گار میگه دیت اف برت است تو که مثلا تو د کوي تو میگه خو ما د فلانی روز فلانی منت فلانی سال کسته پیدایشون تو د خاص تایم پیدایش نه بس تو د خاص تایم مرد فوت نمیگه فلانی کسته مثلا کسته 1945 تا 2016 میگه اینی کسته دوران حیات از بوده اینی تیم پیدایش داده اینی تیم کسته فوت کرد
تو لیکن پروردگار میگه یک آدم بوده که یه پیش این گواهی داده، ما از قسم خواستم، مطلب ایرش از شواهد خواستم، گفتم خو ما پروردگار تستم و گواهی داده که تو پروردگار نسته، ما هر کس دوباره روز قیامت از پرسانم. مطلب شسته که او ریکارد از او بوده دیگه. اینا مثلا مو که است، مو اصل توینز روح هسته یا روح توینز از مو هسته. برای اینکه مطلب ما کانسپت رو مزید چیزا کنم، یه مطلب بیست نمیزی کانسپتی که ما شما رو میگم که مطلب هر چیز از خود خو دیتا داره. ما سمرایز دم آخرش اگر برای شما کسی فعلا کنفیوز است، ما خالی میخوایم شما رو آشنا کنم قد بیسیک ترمینولوژی که مطلب برداشت از ما است دیگه. حالی ما نمیگم که می صحیح برداشت است، مطلب ما برای خود یک تایپ ویزا دارم. این حال فر مثال ما فون دارم خب، یا فر مثال ما کسی کامپیوتر دارم. دال ما که مثلا هر چیز که قد کامپیوتر هر تایپ اینتراکشن نه. نال فر مثال ما که استمر که مینو که منی کلاود مور نه، یا فر مثال مور منی دیتا سنترز که است محفوظ میشه. فر مثال ما فیسبوک استعمال، ما یوتیوب استعمال، یا فر مثال ما ای آی استعمال، ما قد ای آی گب میسم، یا ما قد ای آی لکاین هر کمیونیکیشن که ما منم او اگر ما د صورت आवाज منم، یا ما مثلا د صورت ویدیو منم، یا ما د صورت فوتو منم، یا ما د صورت تکست منم، او خیالات از ما، آواز از ما، تصویر از ما، تمام چیز از ما که است درو منیز دیتا سنتر ها که است درو محفوظ میشه و اونج که است یک دیجیتال توین از ما که است در جور میشه. یک که او ایما اصل گایدنس که میخوایم برم طرف از او که است درو جور میشه. او یک دیجیتال توین از ما است. خودم خبر اندم زی روزا که است مردم د تروی ای آی مگه اگر تو فرم مثال یک منیت ور یا نیم منیت ور یک منیت ورین که تو گپ دی او که است یک آواز است بالکل د فیکس آواز است تو که است میتونه یک ویدیو ها جور کنه نه. امیش فوتو است تو گرفته د شکل فوتو است تو ویدیو ها که است جور نه خب جور میتونه. یعنی صرف یک چندن فوتوی تو بالکل هم شکل است جور نه، بالکل که است یک چندن و خیالات استم که تو محفوظ میشه. یعنی پرسنالیتی است، شخصیت است، پسند و ناپسند و سوچ تو لیولی فهم تو اینا اشتم که است تمامی که است اونجا ریکارد میشه. بعضی چیزا که است که تو را ریکامندیشنز که میده و سرستو که زیاتر خبر است تو یک گلوک چیزا تو زیات مور نه، یک تو مطلب د مومنت از خود خو یک گلوک چیزا است، یک گلوک چیزا که د پاست بده که منیست تو چنج زماده یک گلوک چیزا خزیاده د مور، لیکن اون چه ریکارد است او اکچوال پرسنالیتی است، اکچوال شخصیت است که است اونجا نگاه. پس امی که مطلب مو درو روزایی که تیرش داری مور در تکنولوژی تیر نی مو یک دن اواتار از خود خوره، یک دیجیتال توینز از خود خور که است مو درو شکل میده. خب پس این درسته که پروردگار وقتی که مگه ما که است روح را خلق کدام خو و او روح امر از ماسته او است که مطلب او برایست یک تایپ کده، یک شخصیت، یک فرد، یک روح برایست یک دنه ریکارد کده اونچه که است ایشته. بازو هر تایم که تو تایم تو قیامت بزور که است تو مای د دنیا مای خو مطلب ای که مو آماده ای مطلب ایر که است مو نفس مگه قرآن که است ایر مو نفس مگه یعنی شکل که موجود داره. پس این نفسی روح است. روح که است یک دیتا است که د بیک اند است و بیک اند است. هم تا که یک فوتو که تو روی دروی میگن فوتویه، لیکن اگر تو که است فایل شیر که اوپن نیتو ونی که است خالص دیتا جوشته نه و دیتا که است روح. بس روح از مو بوده، دیتا از مو که است بوده. اینالی فوتور که تو میگنی فرانت اند شیر که تو میگنی او که است سیمولیشنز از او است که یعنی مو است که در یک خاص مخصوص تایم که است تو پروگرام شده که تو خود این یک مخصوص تایم تو بای. خب پس چطور که است چطور ما میگم یاری که است صرف الستریشن از او است، که است صرف سیمولیشن از او است. چرا که خدا میگه کل نفس ذائقه الموت که است. هر نفس که است خدا که است و شکار نه باید که است ذائقه موت را بچشه. یعنی مطلب در یک تایم پیدا میشه بس در یک تایم که است باید بمره. یعنی نفس که است از بین ممره. مطلب یک سیمولیشنی روح است که ما لیکن موږ ان لله و انا الیه راجعون مو طرف پروردگار ماده مو واپس طرف پروردگار موری. پس او چیکار میشه که موږ یار یعنی روح که اونج بوده د پیش پروردگار بوده خو این دنا این علما بریز که لدنی لفظ لدنی میشم که این از پیش از موسته از نزدیک از موسته. خب او یا پروردگار میگه فنفخت فیه من روحی از من روح از خود خو که روح یعنی امر از ماسته. پس اینا تمامی نه صرف یه چیز نه که یارو روح بوده از پیش پروردگار آماده سیمولیشن در یک وقتی در صورت نفس او که ظاهر شده که امی موسته در خاص تایم، لیکن این خاص تایمش که پورا شد
کل نفس ذائقة الموت او کس ذائقه موت رو میچ بزی کسته انا لله از پیش خدا آمده انا الیه راجعون واپس کسته طرف از او واپس کسته طرف از او مور. خب برای اینکه که ما مطلب میخواستم صرف یک در نظر از من یعنی بیسیک کانسپت ها میدم برای اینکه که مطلب ما معراج رو کسته بفهمی. خب و تبالی پیش معراج نمادم چرا که ما میخوایم شما کسته اول این کانسپت ها رو کسته کم برای شما کسته کلیر باشه. خب دیگه نال ما چندین دیگه هم کستم میخوایم چندین کوتی دیگه هم بیدم دوباره نمزی کتاب کسته. خب تاکه مطلب برای شما کستم مزید واضح شنه. اینالی دیگه آیت دیگه قرآن کسته که سوره حدید است آیت نمبر 22 است. خدا مگه ما اصاب من مصیبت فی الارض کسته مگه منی زمین یگو مصیبت نمای ارض زمین رو مگه مصیبت خودش مفهمه اصابت تو مصیبت کسته مگه ما اصاب من مصیبت فی الارض کسته دبل زمین کسته گو مصیبت نمایا ولا فی انفسکم نکسته منی نفس شم نفس دایچم باش که من کل نفس ذائقة الموت و نه منی نفس شم کسته منی نفسای شم کسته گو مصیبت مایا الا فی کتاب مگر ای که منی کتاب باشه. یعنی در دیگه زمان ما میخواستم صرف شمار چیز بخوایم بگم که یعنی دبل زمین که هرچی قز مصیبت مایا قرآن دارم دبل زمین هرچی قز که مصیبت مایا و حتی که بل نفسش شما که هرچی قز که مصیبت مایا این مصیبت ها نمیماد اگر وہ دمن یک دن کتاب ریکارد نمود. پس تو این مطلب چیکار است که اینجا یک دنه مطلب ما درو پروردگار تو نمیخوام دیسکرایب کنم لیکن صرف برای فهمیدو که اینجا یک دنه پروگرامر است دن فول ذهن پروگرامر است که او آلردی چیزا پروگرام کرده اونا ریکاردید است. باز اونو مطابق اینی سایمولیشن کسته و مطابق ازو پروگرام کسته درو میچنه. مگه ما اصاب من مصیبت فی الارض مگه گو مصیبت دبلی زمین نمایا ولا فی انفسکم و نبلی نفس شم نگفت بلی روح شم کسته ولا فی انفسکم نبلی نفس شم بلی نفس شم کسته نمایا الا فی کتاب مگری که دمنی کتاب رو ریکارد باشه لکایش باشه من قبلی از شما که پیش. خب یعنی شما پیش از اینکه نفسای شما در وجود باید ای تمام از این چیزا کست من یک دنه کتاب لکایش ده. ما دوباره میخوانم ما اصاب من مصیبت فی الارض که از گو مصیبت دبلی زمین نمایا ولا فی انفسکم دبلی زمین و نه بلی نفس شم الا فی کتاب من قبل مگری که دو یک من کتاب ریکارد باشه پیشگاهی و این چیزا کست آلردی لکایش ده باشه ان نبراها و تاکی مورد وجود آورده بسیار امپورتنت گپ نه. یعنی مثلا این تمام چیز مگه آلردی لکایش ده. خب یا گو چیز نه مصیبت دبلی زمین مایا نه مصیبت ولی نفس شمایا نه روح بلی نفس الا فی کتاب بس تاکه مگری که مو منی که کتاب باشه من قبل از وجود شما پیش و چیزا که است منی کتاب ریکایش ده ان نبراها مطلب بس تاکه مورد وجود بیری یعنی او تایپ شده ریکارد شده. خب بس پروگرام شده آلردی و تایمش که ماد بزو کسته در وجود مایه. خب سایمولیت میشه این ذالک به شک کسته در معنی ازی کسته الله یسیر و به شک کسته ای برای پروردگار بسیار آسان است. یعنی پروردگار بسیار زبردست پروگرامر است. این چیزا کسته برای فول آسان است که تمام این چیزا پروگرام کرد. این سوره حدید است آیت نمبر 22 است. خب دیگه نالی ما کسته پیش ازی که مزید کسته پیش بروم یک چیزی دیگه هم کسته ما میخوایم بگم. خب یک دو دنه کورت دیگه هم میخوایم کرد. خب امیدم که شما بور نشده باشین مطلب شما ما در اوقات ترمینالوژی قرآنی آشنایین و برداشت از خود از ترمینالوژی کسته مگه انا جعلنا قرآن عربیا کسته مو قرآن را کسته عربی خلق کردی لعلکم تعقلون تاکه شما منیزو تعقل کنین. دیگه از خو زبان از عربی نیست دیگه لیکن مگه تو وقتی که ترمینالوژی را از خاطر زو عربی خوب است نه که ترمینالوژی را تو از خود قرآن دیفاین تو زرا دو دیکشنری نداره نه تو از یک چیزی که میگیری دیگه شی تو برای که امر بفهمی برای که الکتاب بفهمی بس تو خمور مختلف دیفینیشنش میدم که الکتاب است لوح محفوظ است منی المبین چیز است کتاب المبین است تو بزی چیزا کسته داشتم باشه بس مگه در یک آیت دیگه کسته خو ایر که ما گفتم انا جعلنا قرآنا عربیا لعلکم تعقلون کسته سوره الزخرف است آیت نمبر 3 و
دا چهارم آیت چی باز مگه دا نکست آیت چی مگه و انه فی الکتاب باز مگه خوب مگه انا جعلنا قرآن عربیا مگه قرآن را کست ما عربی جور کردم لعلکم تعقلون تاکه شما دوباره قد از تعقل کنین عقل خون را استعمال کنین و انه فی الکتاب مگه ای کست دا ما بینی الکتاب است دوباره مواد نه امور که ما گفتم یونیورسال دیتا سنتر امی کتابی که در عربی لیکا است تا که شما برایش فکر کنین یک است در مابین الکتاب است من یک یونیورسال چیز است لدینا د پیش از مو است د پیش از مو لدینا لعلی حکیم فی الکتاب لدینا لعلی حکیم کسته و پروردگار کسته بسیار عالی است و حکیم است و بسیار عقلمند است. خب دیگه دوستا امیدم که شما بور نشته باشین و قد یک چند ترمینولوژی چیز داشته باشین. ما پیش از اینکه مزید پیش برم ما یک شما را یک اکسپلین کنم ما شما را ولی مدل ذهنی را که برای شما میخوایم واضح کنم یک حصه دیگه می داره یک چند ترمینولوژی دیگه هم که ما میخوایم کنم بس ما مدل از خود را اکسپلین کنم بس مو آخری تیم موری بلی معراج کسته بس او تیم که ما معراج گفتم شاید که برای شما کسته آسان تر شده باشه که مطلب برداشت از ما کسته از او چیز است. خب اینالی علاوه مطلب مو دوباره کتاب ذکر زده نه لوح محفوظ یا مثلا کسته الکتاب بزیر مو گفتی کتاب بسیار محفوظ است بزیر مو گفتی که پروردگار حکم که میده بلی کتاب ریکارد میشه خب امر میده خب کن فیکون بزو کسته موشه خب هرچین پروردگار امر ده دو امرش کسته روح است خب یعنی چیزا مو گفتی دیگه مطلب بزو مو گفتی که تمام از چیزا الریدی ریکاردی است از بعد مو کسته پیدا میشه در صورت سایمولیشنز یعنی سایمولیشن مو گپ زدی که چیزا پروگرام شده الریدی مو کسته صرف سایمولیشنز شسته. خب پس تا ای تیم را اگر شما فهمیده باشین اینالی سوالی است که خب یک دنه کتا یونیورسال دیتا سنتر است. خب اینالی مو انسان آیا اکسیس داره در زو دیتا سنتر؟ اگر مو اکسیس داره چی قض اکسیس داره مو؟ پس برایزی که مو بفهمی مو کسته باید رو بفهمی که خدا چند رنگ علوم را کسته منی قرآن در ذکر شرمانه. خب بازو کسته شمور میده که مطلب یار مو چی قض اکسیس داره فایده من حصه قرآن که مطلب تو که گاید میده اینمی حصه است که تو گایدنس ازو میگیری تو پروفیت برایز تو بینیفیشل میشه از این اندیویدوال کسته ای کسته اینمی حصهش است. خب پروردگار میگه یار ما وقتی که امو قصه خلق انسان است سوره بقره است خب مطلب ما آیت 31 و 32 میخوام شما اگر پرش میخوانی نزو پیش والا آیتاش بخونین نزو بچم بخونین چرا که ویدیو لنگتی میشه ما نمیخوایم ریپیت کنم ما صرف یک مخصوص چیزی که اصل ما میخوایم مقصد از مستازی است که مطلب یا تو او بیگ دیتا سنتر لوح محفوظ کی داره که خدا میگه یار ما بریزی پاسورد رو ما بریزی کورس دم ما کسته دمن ما کسته هر کسی اکسیس نمیدم لیکن این طرم نیست که منی زو ایج اکسیس نداشته باشه خدا میگه نه مو باز چیزار کسته باز آدم کسته اکسیس میدی بریزی کسته ما تر ثبوت چیر کسته بریشم کسته پیشنم. خب پروردگار میگه ما کسته آدمار کسته انسان خلق کردم وقت که مثلا خدا انسان خلق نه بس میگه ملائکه یا مثلا فرشته ها کسته اونا اعتراض نه که انسان که تو خلق کرده اینا کسته بلی زمین که رات فساد منه بس از بعد کسته پروردگار ده جواب زونار کسته میگه و علم آدم الاسماء کلها یعنی اسماء کلها کل مطلب کل تمامیش مم دازرگیم کل میگه یعنی تمام شرکسته مگه خدا کسته او را یاد داد مگه خدا آدم را یاد داد تمام اسماء را اسم مطلب نام اسماء مطلب جمع شدی خب مگه خدا تمام نام را کسته انسان را کسته یاد داد بعد از بعد مگه ثم پس از بعد گفت کسته عرضهم علی الملائکه بزونار مگه خو اینی نامار کسته شما بریزی ملائکه فرشته آدم را تمام از نامار یاد میده تمام نامار اینج امپورتنت ہے یک خب بس مگه انسان را پوره نامار کسته یاد میده بس بعد مگه تو دیسپلی کو ثم پس مگه عرضهم مطلب تو کسته دیسپلی کو علی الملائکه بریزی ملائکه کسته فقال بس از بعد کسته مگه انبئونی مر انفارم کو اینال مر کسته بگین
باسماء. مطلب اول آدم رم گخو ما آدم را پوره اسما را یاد دادم. بزو آدم رم گخو تو اینا دیسپلی کو دبری نامار کست دبری فرشته ها کست و آدم کست اونا وقت که دیسپلی منه از بعد کست خدا اونار مگخو اینال کست مر انبئنی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. مگخو اینال اینی نامار کست تو بریز ما کست مر بگین تبریز نامه آدم خود دیسپلی کرد اینال شما بگین اگر شما کس صادق هستن، اگر شما کس راستگو هستن که انسان وقتی که ما خلق کردیم بلی زمین مورا فساد کس برپانه. خود اسماء کلها یعنی آدم را یک گلوب چیزا یاد داده. پس اگر مو دینوان انسان پروردگار مور تمام از اسماء را مور یاد داده، مو امی اسماء کسته چقدر اکسیز میده مورا، امی کلی اسماء کسته مور چقدر اکسیز میده دازو لوح محفوظ کسته یا دازو کتاب شرک اگر مو دازو اکسیز داشته خب مو منی یونیورس چینجز میری دیگه اصل گب این میسته نه خب. پس مگه یک آیت 31 شو بود از بعد مگه قال سبحانك بازو فرشته مگه کسته پروردگار سبحان چمونه مطلب کسته مگه لا علم لنا مگه مو کسته گو علم نداشتی الا ما علمتنا سوای زو چیز که تو مور یاد داده بودی. خب انک انت علیم الحکیم بشک است تو علیم است یعنی عالم است و حکیم است یعنی هوشیار است عقلمند است. سوره نمبر 32 است. تو خنالی خدا کست اینج درو فرق ما بین ملائکه و ما بین انسان مگه انسان را کست ما پوره اسما را یاد دادم و انسان را ما گفتم که خور تو دیسپلی کو نشو بدی که تو اسما یاد داره پیش فرشته. از بعد فرشته گفتن خو اینال شما بگین اسما را خو آدم آلردی دیسپلی کرده. فرشته هم گفتن مو کست علم زیر نداره بیشک کست سوای از که مو چیزایی که تو موریات دیزو برو مو گو چیزی دیات نداره. خو شمار درو چیز درو نشو میده. پروردگار این درو دو دن خلق کرده. خو یکش ملائکه است، یک دنیش کست انسان است، انسان کست که تمام از اسما یاد داده. خب از بعد میگه تو دیسپلی کو انسان مونه. از بعد فرشته رو میگه شما کنین و میگه نمونه میتونین مو صرف هم قضیات داره که تو موریات میده. یعنی تو چیکار یعنی د دیگه زبان اگر ما مثلا دینوان یک کامپیوتر پروگرامر باش مخنیم مثلا دینوان یک پروگرامر اگر ما باشم فرم سال ما دو دنه کرکتر جور کردم، ما گیم جور کردم، ما بعضی کرکتر خود خاص پاور دادم، بعضی کرکتر خاص پاور دادم دیگه. ما او کرکتر از ما صرف همون کار میتونه که اون پاورز که ما رو دادم دیگه از اون برو خو نمیتونه دیگه نه. بس unless که ما اور اسپیشال پاور بدین. اسپیشال پاور که میدی چیزا نگه شما گیم که بازی کردن شما وشتن دیگه تو یک اسپیشال پاور که دادی بازو اسپیشال کارا میتونه. یعنی او کرکتر که شما دارین و سیمولیشن که دارین اون نفس که است اون نفس از خود یک لیمیتیشن داره unless که تو مزید پاور کسته بدی. خدا هم کسته داره و منیزی آیتا کسته مطابق برداشت از ما داره نور میگه. انسان جور کرده، ملائکه جور کرده، انسان کسته کلی اسما را داره. مسئله درسته که کل اسما یعنی همی عام انسان ها بگر امی کل اسما این ما هستم شما هستین هر انسان دیگر بگین مو چیکار منی مو که وقتی کمیونیکیت منی قد پروردگار خو مو دورنگا کمیونیکیت نه قدم زی یونیورس کی مو کمیونیکیت نه قد خدا کمیونیکیت مو دورنگا منی یک است که تو مذهبی تو دوانی پیش پروردگار مگه پروردگار دیگه مر اینی چیز ما است میخوام پلیز می چیز هر مر بدی مر اگر تو دادی ماین نظر نمبر تو اینی چیز هر کسته نه این دعا این دعا کی مورنه این دعا کسته ای بعض وقت اکسپت میشه بعض وقت اکسپت نمیشه خودش خبر دیگه دعا منی بعض دعا قبول میشه بعض دعا قبول نمیشه دیگه بعض کارای تو میشه بعض کارای تو نمیشه. پس تو یک افیشینت وی نیه. این مطلب از این است که این دعا که تو درومونی این کسته کل اسما نیه. اگر که اگر تو علمی کلی اسما را میداشتی تو زره دعا نبودی که تو خبر بودی که ما اگر اینی ترکن اینی ریزلت که برو در میشه نه. پس معنی ازی که خدا انسان را کل اسما را یاد داده مطلب شی نیست که مطلب او هر کار میتونه. لیکن د بدلیزو اگر تو مطلب رولز نیچر را خبری نه رولز نیچر که انسان ها دریافت کرده خبر دیگه ساینتیفیک طریقه کار وقتی که مو رولز نیچر که فالونی که او مور خدا یاد داده او پوتنشل صلاحیت چر داده که مو بهتنی پس مو میتونی قرار کنی که فول معجزه و ریسا میشه. فر مثال کست تو چند هزار کیلو آینگ گرنگر کست تو دروی آسمان بالی جهاز دیگه تو رازی سر دنیا دزو سر دنیا وری ملیش چند صد نفر میشنی چند صد دنه بیگ میشنی چند هزار لیتر پترول منیزون ازی سر دنیا دزو سر دنیا وری هزارا ٹن ہیوی آئنگ رکھتے بلے سمندر میلی
از این سر دنیا در سر دنیا بلشی صدها دنه کنتینر کسته میلی سامان هزارا آدم را بله کشتی کٹه میلی چند هزار آدم را زی طرف موبری دو طرف موبری صلاحیت دیگه بله آو امی قص کٹه اینگ را میلی دروی آسمان بالنی یا تو در تی سمندر بوری. پس وقتی که تو رولز نیچر خبری کل اسما وقت تو خبر استی تو از منیزی فضام کسی برو بدرنی اسپیس شیپ خودتو بدرنی راکت خودتو برو بدرنی یا تو ناجوریار شفا میدی دیگه تو وش چقدر خطرناک ناجوریار کست آدم علاج ندیگه یا تو روی سرجری یا تو روی میدیکیشنز کسته تو چیکار نی آدم ارجور نی خو دیگه تو مطلب اینی تمام اینی اسما اینی ما میخوایم برایش مو کست فرق کن او خدا کی مگه ما انسانا را کل اسما را ما یاد دادم اسما را کلها را که ما برایش یاد دادم وی کل اسما کسته او رولز ریگولیشن است او کودینگ است که خدا کسته بله الکتاب کده بله یونیورسل دیتا سنتر منی کود کده که او کود ازو کسته پابلیک ای پی آی پابلیک یعنی تمام میتونه اکسس داشته باشه هر انسان میتونه صرف او چیکار است لیس الانسان الا ما سعی دیگه سوای زی که مطلب هر چیز که تو تلاش کنی اما قصدو دزی انفارمیشن یاد داری هر چیز معلومات یاد داشتی دزمو قصد تو اگر مدیکل خواندی تو باز رفتی دکتر جوشتی بس تو علاج میتونی اگر تو انجینیرینگ خواهی بس تو میتونی اسپسیفیک انجینیرینگ دیگه سیویل انجینیر استی یا فرمسال تو میتونی چیپ دیزاین کنی یا تو میتونی جهاز جور کنی پروژه خود جور نمیگی سیش کست تو جور منی تیم ورک بس تو جور منی دیگه تو خو اینی اسما است اینی کل اسما است انت صلاحیت چی پتانسیل چی منی است است سوای زیست که تو چی قصد تلاش میخوای دیگه چی قصد بریزو کست تایم مندختی 10,000 hours برای گو مخصوص چیز اگر اندختی تو صلاحیت چی داری خدا او پتانسیل منی است تو اندخته که تو چی کار کنی منی از کل اسما را منی از کست فرشته را مگه او کست نداره اینی صلاحیت نداره انسان داره خب این شد یک تایپ علم که مطلب این پابلیک ای پی آی که تمام مطلب منی زو لوح محفوظ یا مثلا کسته منی الکتاب یک ایسی کود است که او کسته پروردگار د نام اسم میده اسما میده که او اسما کسته پابلیک است پابلیک ای پی آی او پابلیک چیز است پابلیک کودینگ است که تمام انسان دزو میتونه اکسس کنه هر انسانی صلاحیت پتانسیل داره که دزو اکسس کنه لیکن منی ازو کس باز مخصوص کودا است که هر انسان اکسس نمیتونه ده عنوان مثال کست ما شمور مثال میدم کست او سوره آیت نمل است حضرت مطلب ملکه سبا کست او مماده ده پیشی حضرت سلیمان کست مطابق قرآن کست ملکه سبا کست ما میخوای ده پیش حضرت سلیمان کست بس حضرت سلیمان میخوای کست تخت خوربای را بزو کست بس جین نمسته منی دربار شی مطلب مو یه علیده تاپیک دیگه و ما نمیخوام دوباره چیزی چیزا که شمور چیزا کنم که ما خالی میخوایم چیزا کنم دیگه سیمولیشن اگر تو در صورت سیمولیشن منی بس میتونی مطلب چیزا کنی دیگه اکسپلین کنی بازو مگه جین نمسته که مگه یار اگر تو جای پیش از که تو از جای خبالش نی حضرت سلیمان مگه ما تخت زیر کسته کی مطلب د یک ملک دیگه است زور ما کش کدم میرم خب یعنی دیگه چه قص تایم دیگه مثلا فرض کو یک منیت وری یک کم تر از یک منیت وری لیکن دا اون چی کسته یک آدمی دیگه بوده خب که مثلا کسته او گو وزیری حضرت سلیمان بوده او مگه پیش ازو که تو کرپک گیده ما کسته تختی ازور کسته میرونده پیش از تو کسته سخوین علی کسته سوره نمل است آیت نمبر 40 است مگه قال الذي عنده علم من الكتاب کسته داچ ماشه ما درو الکتاب درو گپش میزدم خب دیگه مگه قال الذي اونا گفت که د پیشی ازی عنده د پیش ازی کسته علم من الكتاب کسته د پیش ازی علم است از کتاب خب اینی داچ باشه خب قال الذي عنده علم من الكتاب مگه خب بگین که مگه که د پیش ازی کسته علم است از من کتاب انا مطلب ما خب انا آتیک به مگه ما کسته برایستو کسته میرم قبل پیش ازی که ان یرتد الیک طرفک مطلب پیش ازی که مطلب تو چی ماش کرپک دی مگه خود پیش ازی کسته یک علم است از من کتاب کسته و او علمی که از من کتاب داره او ری صلاحیت میده که پیش ازی که حضرت سلیمان کرپک دیه تخت ملکه سبا کسته میره ده پیشی بعد مگه فلما رآه
پس وقتی که او کس توخ کرد، یعنی حضرت سلیمان گفت پیش از ما علم است که از منی کتاب است، ما صلاحیت دارم که پیش از که کرپا خودی ما تخت را میرم در پیش است. و پس وقتی که حضرت سلیمان توخ کرد، فلما رآه مستقرا کس دونج کس آلردی مستقر بود، یعنی او تخت کس آلردی در منی دربار حضرت سلیمان کس وجود داشت. دیگه اینالی در قرآن دوباره یک خاص علم گب میزنه که مطلب او از منی کتاب داره و او کس او صلاحیت او انسان را میده، در او جنی خود در یک انسان است، او صلاحیت میده که یک دانه تخت را پیش از او که کرپا خوده، یعنی منی فرکشن سیکند اور کس تخت را بیره از یک جای دیگه جای. فیزیکلی ممکن نیه، نه ساینس خود قبول نمونه، نه مثلا ما خالیش مورد دارم میگم فیزیکلی ای پاسیبل نیه، ساینس خود قبول نمونه، نه. لیکن اگر توی تر موگی که یاره ای پوره یونیورس، پوره کائنات ای کس سیمولیشنز است، خب سیمولیشنز است، ای مثلا فرانت اند است، اینجا یک دانه کودینگ است که کودینگ است در من یک دانه کتاب و در نام الکتاب است. پس اگر تو کودینگ را تو اگزیست داره و کود کس رولز دیگه، بس تو میتونی کنی از کود گو چینجز بیری یا او کود کس منیش کماند کس تو بیندختی تو میتونی سیمولیشن چینج کنی دیگه. همینطور که شما منی گیم بازی نه چینجز میتونی، نه سیمولیشن دیگه یک گولی چیزا تو پاسیبل نه. اینجا اگر تو میخوای اونجا که اگر تو منی الکتاب اگر علم زور تو داری تو منی کود زور گو چیز میتونی تو میتونی سیمولیشن چینج کنی. پس صرف توی ای طرحی اکسپلین میتونید ای عملی که مطلب در او یادم منه که پیش از اینکه او کرپا خوده او یک دانه تخت را اونجا میره، او صرف است که او خودشم در اونجا پیش از اینکه مگه ای کار کنه اول ور در او اشاره میده آیت قرآن مگه قال الذی عنده علم من الکتاب کست، پس دمنه پیش از او کست علم از منی کتاب بود و د زری از او علمی که از منی کتاب داشت او کست پیش از او کرپا دیه و تخت د اینجا ورد. یعنی خاص مخصوص علم است که تو خیلی یک خاص آدم دیگه کس اکسس داره دمنی کود و کودینگ که چنج نه سیمولیشن چنج واید تایپ اکسپلینیشن این میسته که مطلب برداشت از ما دیگه پوری یونیورس اینه که مطلب خالی برداشت از ما باشه. یک بلوگ آدمای دیگه مسته که مطلب این هایپوتزیس دارن که مثلا کس یونیورس کس سیمولیشن است، این به دوونج کس یونیورسال دیتا کس مودری کسته. خب اینال ما یک تایپی علمی دیگرم که ما قچم درو گپ میزنم. اگر شما مثلا سوره کهف آیت قرآن تو کنین، من سوره کهف کسته قصه حضرت موسی است که حضرت موسی قد یک آدمی دیگه روی میشه. من قرآن رو خضر نمیگه، من قرآن کسته او میگه عبد من عبادنا، یک بنده از بندگان خدا کسته. لیکن مسلمانان کسته او گرین مین میگه، یعنی حضرت خضر مطلب گرین مگه او حضرت خضر بوده. مطلب قرآن استوری زور میگه که حضرت موسی کسته قد یک دن مرتکه خضر قد روی میشه. یه قصه کم دور دراز ما نمیخوام ویدیو دور دراز نه. حضرت بزو کسته حضرت موسی قد ذکر روی میشه او مطلب سه دن کار نه. مثلا من یک دن کشیش تک یک بلوگ نفرای دیگه منیش بودن او کشتیر کسته سلاخ منه. خب بس حضرت سلیمان قارش ما زوم گرنه تو حضرت موسی بخش باش قارش ما اون گب نزن چوب بشی از ما سوال پرسان نکدی خد از مامای. بس او کست سه کار منه نه. یک کار دیگه این منه که مثلا من یک شهر ماین که او شهر کست مردمایش فول بد مردما بودن، ظالم مردما بودن. لیکن اون از من شهر که بونه خای برو بدش نه اونجا دن دیوال بده که می‌خواسته چپش نه. حضرت موسی هم که بیا قد از مکه استردیم دیوال تعمیر کنی. حضرت موسی هم یک مردمایش بسیار بد مردم، بسیار بد قوم بود این مرد. تو چر دیوال از نکسته نه امیت تعمیر نی. باز اون تر کسته گودن بچی ریزر کسته چیزا کسته مکشه. همین مرتکز همین خضر کسته این مرتکر مکشه. باز حضرت سلیمان کس حضرت موسی بخش باشه او سلیش سر مورا مگه یار تو چرا تر غلط کارانی مطلب تو مرا اکسپلین کو تو چرا کشتیر که پر از آدم با تو کشتیر سولاخ کردی یک دن بچه جوان کس تو کشتی یا یک دن بچه ریزر کشتی یک دن دیوار تو تعمیر کردی که منیزو کسته چیزا بود که مردمایش کسته بسیار بد بود. باز حضرت خضر کسته بریزو کسته اکسپلین نه که مثلا مگه ما کشتی رزی خاطر سوراخ کردم که اونجا یک دن بادشاه بود که بادشاه کسته درو کشتی های مردمان را در زور اسپیش مردمان گرفت بود. ما چرا که کشتی والا غریب بود دیگه ما کشتی سوراخ کردم که تاکي بادشاه بگو کشتی سوراخ الک ما نمیگیرم. مطلب تو روزگار یک انسان را کسته تو ما بچاو کردم.
یا او بچه ریزرم گس خاطر زو کسته او رو ما کشتم که او بچه کسته اگر کم کتم شد یخ مطلب یه علیده دیسکشنه دیگه. ما بلیز بالکل باید علیده ویدیو کنم، نمیخوام ویدیو دور دراز کنه، بس ما چیزانم چرک از لحاظ اخلاقی دیگه تو باید جستیفای نمیتونه دیگه. مطلب مگه ما بچه از خاطر ازی کشتم که کواوی ازی کسته بسیار خوب انسانای مومین است، لیکن از خاطر ازی بچه کسته اونا در طرف غلط کارا موره، در طرف و اونا بسیار رنج میکشن بسیار مطلب و اونا بچه ریزه دیگه اونا کم کتشنه اونا کسته مجبور نه که اونا کسته بد کارا کنن و بغاوت کنن و کفران کنن خلاف پروردگار کسته. یعنی مطلب کوابی مجبور نه که غلط کارا کنن. خودم خبر استن که اولاد کمزوری کوابی دیگه مردم از خاطر اولاد خو بعض اوقات در طرف دنیای جرم مورد دیگه. میگم یا اولادی بچه کتم شده یک کوابی زنا که بسیار خوب انسان است اونا رو مجبور کردن طرف دنیای جرم بورد دیگه. مثلا کس ما برای که رو کردم دیگه یه لیده دیسکشن دیگه. بعضی تر میگه دیوال ما از خاطر زو تعمیر کردم که اونجی بچه یتیم بودن که مثلا کسته این خزانه در زیر دیوال خزانه پوت بوده که خزانه کسته مال از بچه یتیم بودن که اگر او دیوال مطلب اگر چپام شد خزانه معلوم شد و مردم شهر که بسیار بدسته و خزانه رکسیس میکرد دیگه دزو اصل میکرد دیگه. برایزی که مطلب بچه توال بچه یتیم ریزه بود میگفت ما از خاطر دیوال جور کم تا که بچه کلانش نه بود کلانش دیوال که چپشت و نکسته دزی خزانه کسته اکسیس داشته باشه. به هر حال دیگه شما خودتون خبر هستین که حضرت موسی پیامبر دیگه پیغمبره که او پیغمبر کسته یک قوم خورزمانی غلامی بدرنه مطابق قرآن دیگه قوم خورزمانی غلامی بدرنه اور کسته نجات میدن. خب بزور مبرن کسته اونا رو کانستیتیوشن میدن. خودشون 10 کاماندمنتس که میده مطلب یا تورات که برای نامه ایره کتاب برای نامه ایره کانستیتیوشن میده قانون اساسی میده. خو یک قبایل مختلف قبایل بودن که غلام بودن دیگه از غلامی اونا رو برو بدن قبایل رو متحد نه اونا رو قانون اساسی میدن و اونا رو یک نیشن جوړه قوم جوړ منه مختلف قبایل رو اونا رو میزنه قوم کسته جوړ نه. خب بسیار تاپ لیدر دیگه بسیار ذهین آدم دیگه بسیار اینتلیجنت بسیار چیز است دیگه او علم باید داشته باشه. لیکن خو مطابق قرآن پیغمبر خدا هم بوده دیگه. خب اگر پیغمبر خدا هم بوده لیدر هم بوده تمام کاران میتونستن. لیکن میگن نه از تو کدام یک آدمی دیگه است که او اسپیشل نالج داره که او چیزا رو خبر است که تو خبر نیستی. تو صرف مو سیمولیشن میگنی تو صرف ظاهری چیزا میگنی تو صرف شرعی چیزا تو صرف لیگل چیزا میگنی تو صرف ریشنل چیزا لاجیکل چیزا کسی تو میفهمی. لیکن بیاند ازی یک علم دیگه هم است. مثلا تو صرف فرانت اند میگنی تو صرف تصویر میگنی تو صرف आवाज رو میگنی تو صرف ویدیو رو میگنی تو صرف ټیکسټ رو میگنی تو کوډ کی اونا رو جوړ کړه او کوډ کسه تو نمیگنی بیک اند زور کسه تو درو نمیگنی انډرلاین کوډ زور کسه تو نمیگنی نه حضرت موسی میگه تو نالج نداری. امز خاطر او آدم که او کارار که مونه تو سر درو خلاص نمیشه چرا که تو لاجیکل تو نه ریشنل والا سوچ نی مگو کسته چرا که او اکسس داره د یک نالج کی بیک اند خو برای پروف کسته ماینال مگم سوره کهف است آیت نمبر 65 است. پس مگه فوجدا پس مور کسته پیدا کدی عبدا من عبادنا یک بنده از من بندگان از ما کسته که حضرت خضر در اوقات میزنه فوجدان عبدا من عبادنا پس او کسته پیدا کد یک پیدا منن یک بنده از من بندگان از ما کسته آتیناه رحمتا کی ما ور کسته بلیزو رحمت کده بودم. خب بلیزو ما مرحمت کده بودم من عندنا ما کسته و رحمت کده بودم از پیش از خود کسته یعنی پروردگار در گپ میزنه و علمناه اصل پوینت که ما میخوایم اینجا بگم و علمناه ما حضرت خضر کسته و اور علم داده بودی من لدنا علما یک علمی از نزدیک از خود کسته علم لدن علم لدن. مسلمان صوفیا وزیر میگه یار کسته اینجا دو دونه علم است یک علم باطن است یک علم ظاهر است. حضرت موسی صرف علم ظاهر خبر بود و حضرت خضر علم لدن کی لدنی کی در گپ میزنه ای کسته اصل علم باطنی است. بس مطلب एक्सप्लेनेशन सही नहीं है दिखा मतलब कन्विंसिंग नहीं है. लेकिन अगर मो इतर बुगियार की एक उम्मुल किताब है हो कि मस्तन कस्ते एक यूनिवर्सल डेटा सेंटर है कि ओरिजिनल कोड यूनिवर्स दमा बाइन जो है अगर मतलब
از او مطلب وزیری حضرت سلیمان آصف برخی اینا بازی نام شد مگه او اگر او علم من الکتاب نه مطلب پیشنهاد که ما برایشون کورد کنه او علم از منیزو کتاب که او علم داشت اون صلاحیت داره که یک تخت را از یک جای دیگه جای میره نه سیمولیشن چنج نه دیگه چر در بنیادی کور باز اینجا هم که درباره حضرت خضر هم که پروردگار میگه که ما بلیزو که رحمت کده و بنده از بندگان خدا است که ما بلیزو رحمت کدم و علمناه ما او تر علم دادم که او علم لدن است که لدن مطلب قریب است یک علمی قریب است این از نزدیک خود پروردگار است علم لدن است پس ما فهمی که علم لدن یک تایپی علم است علمی که از من کتاب است یا علم لدن است اینا که از او علمی اسماء مختلف است چرکی اسماء کلها که پر انسان عدده و یک مختلف علم است خب علم لدن که حضرت خضر داره یک مخصوص علم است مطلب است که اونا اکسس داره در کود منیز الکتاب در ایریش اکسس دارن که مو اکسس نداره خب اما ترکست او وزیرش که خاص اکسس داشته باشه پس یا می ترکست خدا که درباره حضرت لقمان هم که مگه مطلب سوره لقمان آیت نمبر 12 که ولقد آتینا لقمان الحکمه پس مو که لقمان را که حکمت داده خب این حکمت که داده یک علمی دیگه است ان اشکر لله که تاکو که از پروردگار که شکرگزار باشه و من یشکر که هر کس که مطلب و من یشکر مطلب هر کس که پروردگار را شکر شرمن هر کس که گریتفول است هر چیزی که پروردگار میده بازو میگم مو که لقمان را که حکمت داده تا که لقمان که گریتفول باشه در خدا باز میگم من یشکر و هر کسی که گریتفول است برای خدا که است فانما یشکر لنفسه لنفس نفس دوباره که است درش میشم پس او که است هر کس که مطلب میگه گریتفول است برای خدا هر کس که شکریه خدا را دانه هر کس که از خدا راضی است مطلب که است او برای خود همونه فانما پس این امزور است که یشکر لنفسه او شکرگزار است خود گریتفول است خود است بیسیکلی که است و من کفر و هر کس که ناشکری مونه فان الله غنی حمید که است پس پروردگار که است ذره شکر نداره او غنی است دیگه خب دیگه خب این علی مطلب ما تو مطلب شمار مختلف علمات دارم نه علم اسماء کلها که تمام انسان ها داره که ذریعه مجاز جور میتونه کامپیوتر جور میتونه دوائی جور میتونه خب سبمرینز جور میتونه اسپیس شیپ جور میتونه راکت جور میتونه خب هر چیز جور میتونه فدازو کسته بس یک علم است که فرمسال که از منی کتاب داره که وزیری حضرت سلیمان داشته که میتونه فول او کار کنه که مثلا که ذریعه اسماء الحسنا نمیتونه ذریعه علمی که مدره ذریعه که است نمیشه انلیس که تو پروردگار اکسس د ونی چیز د لوح محفوظ که است یا الکتاب که ذریعه زو که است تو میتونه سیمولیشن است که چینج کنی یا متر که است علم لدن که حضرت خضر داد که مثلا که است او چیزاره خبره د بیک اند خبر است خب که او خبر است که یاری چیزا آلردی ریکاردی دیگه مطابق قرآن که است خب بزو خبر است که یار چی سیچویشن دا آینده شدنی است پس اون میتونه یعنی چینجز رکست باید یعنی یک تایپ دیگه که است منی کد چینجز نه بعضی ایونت که میخوای شونو ایونت میخوای پروینت کنه کدینگ رکست و چینج منه این حضرت خضر که است بعضی میتر که است حضرت لقمان رکست خدا که است حکمت داده حکمت که است تمام مورم که است میتونه داشتم داشته باشه حکمت یگو چیز است که تو قد عام انسان هم میتونه و د تعقل است د تفکر است خالی حضرت لقمان نه لیکن پروردگار چیکار نمیگه موی آدمار اونای نفس هار نه نفسی مطلب که استم تر کی حضرت لقمان درو گپ شمیزنه میگه و ما یشکر مطلب که است حضرت لقمان مو حکمت داده ان اشکر لله که است تاکو مطلب شکرگزار خدا باشه و ما یشکر فانما یشکر لنفسه هر کس کی مطلب شکرگزاری پروردگار است گریتفول ده پروردگار است و شکرگزار ده نفس خواسته خب پس مطلب حکمت که است در نفس قد نفس تعلق داره مستن که است او آدم حکمت داره هر کس کی حکمت داره اونا قد شکر گریتفول است ده پروردگار اونا مفهمه حکمتی پروردگار مفهمه خو کارای پروردگار مفهمه خب حکمتای پروردگار مفهمه حکیم است پس او شکرگزار است او ناله نمونه چیزا نموشه نامش چیز است مفهمه که هر سیچویشن سختی به
یا مثلا باز کارای میکنه میشه یا دنیا که مطابق میل از من میشه من حکمت پروردگار است و او کس در شکر گزار است همین که مطلب زنده است و قد یک چیزا رو مفهمه که چرا موشه و هر چیز برای خوبیش میشه مطلب شکر گزاره بس او حکیم است پس هر انسانی که مطلب میتونه شکر گزار باشه گریتفول باشه ده و اصل برای خود گریتفول است ده ذات خود و او که است حکیم است و نشانی حکیم است پس ایرم که است مو میتونه است خود تو مطلب ما شمور که است یک تکنیکال ترمای تکنیکال گبای خدا را تکنیکال گبار ما شو گفتم نه کتاب خب یک یونیورسال است که من یزو پروردگار هر چیز میتونه لکای کنه و هر کس کی اکسیس داره مطلب مو اکسیس داره لیکن اکسیس از مو لیمیت از مو اکسیس از مو صرف ده حد اسماء کل است مطلب مو نیچرال لاز خبری که زیری از مو کل چیز جورنی لیکن بعض ادما میتونه اکسیس بالاتر دارن که اونا میتونه چینج کنه سیمولیشن من یونیورس باز چینجز کسته منش بیره कि अगर तू रंगे गेम रही तो मैंने रंगे कंप्यूटर रही तो नहीं अगर तू सोचने की पूरी दुनिया से डेटा जोड़ता कि अगर तू डेटा जोड़ चेंज करने सिमुलेशन चेंज करनी बस ये पॉसिबल मालूम है अदरवाइज फिजिकली पॉसिबल नहीं खो बस अगर तू ये एक्सप्लेनेशन कबूल दरे बस तू कस्ता में तने चीज़ा कनी बस इनाली ما مورم طرفی چیزا کسته اینالی ما مورم طرفی سوالی زی قوما کسته شاید زین شما کم تیار باشه که مطلب پروردگار میتونه بعض آدمار علمای مخصوص کسته بیده همینطور که مثلا علم از منی کتاب بیده علم لدون کسته بیده که زیری زو کسته اونا خاص سپیشل نالیجا کسته خو اینی چیزا را کرده زین شما مات پس اینالی شما میتونین اگر ما معراج رو برای شما آیتای قرآن بخوانم شاید شما بتونین نوره اکسپلین کردین برای خود خب پیش از اینکه اکسپلین کنم ما یک پوینت دیگه میخوام برین که مودره نفسی که مودره این نفس این برین از مکسته اصل دیکودر داره دیکودر دماغ از مکسته اصل دیکودر خب چطور دیکودر این الفر مثال ما بجلی روش من خب ما کامپیوتر روش من ما کیمرا کسته روش من کیمرا منی مغز من نموره خب مطلب کیمرا یک سیگنال چی ما میگن آواز گوش ما میشنوه خب تست زبان میشنوه و این تست دی چیزر کسته د برین ما د صورت سیگنال مور خو کیمیکل چینجز کی میشه تو برین تو سیگنال چیکار منه دیکود سیگنال که ما دور دیکود منه بازو دیکود از ور کسته و از خود خو سیمولیشنز کسته جورنه مثلا کسته اون خو کیمرا انتر معلوم میشه بجلی انتر معلوم میشه آواز انتر است هوا انتر است تست از فود انتر است یعنی چیز خطرناکه یعنی چیز محفوظ است پس همزو خاطر وقت که تو خاو میشی تو برین تو مو دیتا را که دیکود نه دوران خو برین تو دیکود نه کولیک انفارمیشن ان پیک منه و انفارمیشن ان پیک نه دیکود نه منظور خاطر تو د خاو میگن تو د خاو خو تریو پرواز منی تو د خاو تامو پری د خاو زخمی مشی د خاو درد مشی د خاو تشنا مشی د خاو تو دیگه نیچرال نیدز دیگه تو کست مایه د خاو خو بالکل مو چیز کی لایف د منی چیزی تاسته فول برین تو سیمولیت منه انا الان هیچ کدام زنانی تو د خاو روز میگرنی درخت میگرنی باغار میگرنی موومنت آواز میشنوی الان که کار نمیشه دیگه مردم میگن تو یک آدم است تو خاوی گرد برد است چنجیز اونیه که من مغز است تو چیکار نه انفارمیشن دیکود منه دیکود و دوران دیکود بس برای سیمولیشن منه بالکل اون چیزه دیگه هر چیزی که ریال لایف تو برای تو وقت که تو خاوستی وقت که تو خاو میگرنی فول ریال وری است مثلا خاطر تو جیغ میزنی بعضی اوقات مردم از خاو ترس مخور بال میشه تو پور زرق شده خو چرکی من مطابق جسم است تو ریال دیگه سیمولیشن خاص چیز است که ریال پس برین است یک دیکودر است خو که انفارمیشنی که از بروی دنیا مایه اور کس دیکود نه اور کس سیمولیت منه تو یگو انفارمیشنی که مایه منی مغز تو چنجز نه مایه مطلب مغز تو برین سیل تا مومم نه لیکن مغز تو کسته منیش کنکشن آماye نه منی سیلز کنکشن آماye انفارمیشن کی چیزام شه نمبری کنکشنز کسته ما بین سیلز کسته زیاد میشه نه مغز تو اکچوالی سیم مومنه امیتر مثلا منی کامپیوتر مگر شما تو کنه این الفر مثال تو انفارمیشن میگری د منی یو اس بی میندختی خو منی یو اس بی میندختی گانا اندختی ویدیو اندختی لکایی اندختی فوتو اندختی خب یو اس بی تو هیچ چنجز نماد نه یو اس بی تو کٹش نه یو اس بی تو ریزه شد خب نه هیچ کار نشد یو اس بی سیم من
لیکن تو درو منی چیکار نمیشه انفورمیشن انداختی تو میتونی انفورمیشن دیلیت کنی ویدیو دیلیت کنی نو ویدیو انداختی تکست را دیلیت کنی نو تو هر چقدر که منیزو انفورمیشن مینداختی دیلیت نی برو بدرنی مینداختی یو اس بی تو سیم مونه یو اس بی تو چنج نمیشه چرا یو اس بی است رنگه برین استوری دیکودر انفورمیشن دیکود مونه انفورمیشن که تو ریمونی از منی کامپیوتر تو چیز کم نمیشه خب لیکن او انفورمیشنی که ما اور کست یو اس بی تو دیکود نه امی یو اس بی رو تو انفورمیشن ما گرفتم در امریکا اینجا انداختم خب معمولا مثلا در کویتا او طرف سمندر کست ما یک 2 روز میله یا کنیم 2 روز میله سفر کنم 2 جاز 3 جاز ما تبدیلی کردیم ما در کویتا مور منی کامپیوتر دیگه مینداختم تو و پس ویدیو ما پس آواز ما تو چرکی کامپیوتر دیکودر یو اس بی تو دیکودر انفورمیشن دیکودر انا بزمو انفورمیشن نه الفر مثال ما گوگل استعمال ما گوش پرسانم گوگل کستا انفورمیشن از ما راینا چیکار نه زری تارامور دی نه یا زری سیگنال زری انفورمیشن تو راینا سیگنال د سیتلایت کست انفورمیشن مگر راینا د چیزاینال د فون که من تارمار خونی دی ما زری منی فون خو زری گوش گوگل انفورمیشن مور سیتلایت رین شو د ډیټا سنټر انفورمیشن پک نو واپس رین سیتلایت واپس ما د منی فون ما واپس ور ډیکوډ منه او د صورت ویډیو ما او که د صورت आवाज ما او که د صورت ټکست ما او د صورت فوټو ما خانه هم در تو فوټو سرچ منی لکای سرچ منی چیزا سرچ تو فون تو چینجز نه ما اینی چیزار مطلب تو دماغ بگیر که دماغ مغز از مو کسته دیکودر است خو انفورمیشن کسته چیزانه پس اینی چیز د ذهن کې گرفتی اینال کسته مو واقع معراج می داچ باشه که مطلب پیغمبر فیزیکلی از یک جای دیگه جای نموره او کسته صرف ور اکسیس داده میشه برین چر کسته خود زور نفس زور کسته اکسیس داده میشه یک خاص لیول انفورمیشن مغز تو دیکودر دی بس طور که هر چقدر طور هایر لیول انفورمیشن که تو میده هایر لیول هم تا که وزیر حضرت سلیمان کسته دجای خود شور نخورده سلیمان شور نمخوره انفورمیشن که او داره ام الکتاب که او داره زیری زو میتونه چنجیز بیره زیری چیز مر زیری مغز کو میره ندارو مگر نه زیری انفورمیشن دارو مگر یا فر مثال وزیر حضرت سلیمان است او خو منی مغز شه صرف مغز زو کسته هایر لیول انفورمیشن داره دیگه مغز زو مطلب صلاحیتی هایر لیول انفورمیشن اکسس داره مغز تمامی است حضرت سلیمان سر از اون قدر سر سلیمان بوده مغز زو اسپیشال مغز نبوده لیکن او صرف اکسس داشته چرا پروردگار میگه که مطلب مو بله هر کدامی از این انفورمیشنی که ما درو ما منی زو انفورمیشن ها کسته کیز اشتم پاسورد اشتم مگه این ده مفاتیح الغیب کسته ده پیش زو کیز است کیز مفاتیح است کیز است برای غیب کسته لا یعلمها کسته که شما کسته علمش ندارین الا هو سوای زو کسته او بازار کسته یگو خاص کیز یگو خاص پاسورد برای خاص ایری که تور میده تو اونج کسته انفورمیشن اکسیس داره پس حضرت محمد هم که مطلب برای معراج رفتد پروردگار کسته پاسورد میده پاس کود میده شده یک مفاتیح میده برای یک هایر لیول انفورمیشن کسته یک هایر لیولی چیز کسته یک هایر لیول برای لوح محفوظ معنی الکتاب کسته پس حضرت محمد مور او چیزار میگن نال آیات که شما بخوان نال تب از زینگل که شما بینگرین کمرش واضح میشه خو سوره اسراء است مطلب د دو مختلف سوره است سوره اسراء است آیت نمبر 1 است میگه سبحان الذی مطلب پروردگار قابل سبحان است خو ستایش است برای جو که است اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى مسجد الاقصى مطلب پروردگار قابل ستایش است که او کسته بنده خور مطلب کسته حضرت محمد را کسته لیلن شاوتیم کسته از مسجد حرام کسته اور مبره د مسجد اقصا مسجد حرام استن کسته د سعودی عرب کسته مسجد اقصا خو چون خبر است فلسطین است سعودی عرب کسته د فلسطین ور فیزیکلی نه ور خو د چ باشه مطلب کسته درو الذي بارکنا کسته که مو گرد بر د مسجد اقصا کسته برکت ده الذي بارکنا حوله مو کس گرد بر از مقصدی اقصار کس مو بلیز و برکت داده لنوریه تاکه بینگرنه من آیاتنا تاکه بینگرنه نشانیای زمور کس خو لنوریه تاکه مطلب حضرت محمد از مسجد حرام تیم شاوت مسجد حرام بردی شده مسجد اقصا که گرد بر از او کس برکت است تاکه مطلب بینگرنه نشانیای زمور کس نوریهم من آیاتنا انه هو السمیع البصیر کسته پروردگار کسته میشنوه و پروردگار کسته هم کسته مینگرنه خب پس د منیزی آیت میگه که حضرت محمد
از یک جای دیگه جای رفت. خب مطلب از منی مسجد حرام در منی مسجد اقصا که است رفت. امیتر که مطلب اونج درو مگه کی وزیری حضرت سلیمان که است پیش ذکر پک ده از اونجی که است یک چیز رو تو فیزیکل اگر تو بگی فیزیکلی پاسیبل نیست. خب لیکن اگر تو سیمولیشن والا بگی که مثلا انفورمیشن که مطلب از یک جای دیگه جایی که مورد پاسیبل است. مثلا چطور پاسیبل است؟ مثلا ما د خانیخ ششتم. خب مثلا ما د خانیخ ششتم لایو کیمرا که است د واشنگتن است، یا لایو کیمرا د یوکرین است، یا لایو کیمرا که است د علمدار روډ است، یا لایو کیمرا که است د بامیان، یا گو لایو کیمرا که است د گو ملک افریقایی است. ما د خانیخ ششتم، ما فیزیکلی د یوکرین نرفتم. خب ما فیزیکلی د واشنگتن دی سی نرفتم، د علمدار روډ نرفتم. مثلا ما فیزیکلی که است د گو جای نرفتم، لیکن برین از ما، مغز از ما که دیکود منه درو کیمرا را که میگن لایو درو که میگن ما لایولی که است ما وجایار میگرنم مردمار او میگرنم آوازایش رو میگرنم چیزایش که است مو میگرنم. نه تو مثلا فیزیکلی ما نرفتم، لیکن د برین از ما که است و انفورمیشن را که است منظورم که بقدم زوی که یک آدمی که اونجا شیشته الک کیمرا از مخ کم شاید کمزورتر چیزا که است کمزورتر باشه، چرا مو انفنسی دیگه مو اوقز انفورمیشنلی مو خز ادوانس نشته توالی. لیکن اگر مو یک زمانی قدر ادوانس شنی شاید مو یک 3D فیل کنی، شاید مو که است لایف کیمراز مو یا دیوایس های بای که مثلا ما منجی که ما ششتو ما ایده محسوس کنم که ما دیوالای خانه ننگرم، ما محسوس کنم مو جایی که مو لایف است ما د مونجی استم ما مر فول لایف میگرنم. خود رو ماده دیگه خودش خبر است نه که از او گاگلز ماده که تو بلی چیم که است مونینا تو 3D تو نشون میده که تو یار تو مزال فیلم کی اگر تو برای رولر کوستر تو الان تو دیگه بلی کرسیش تو خانی تو تعرفتی تو درو بال موری یا تو بلی جاز خود تو خانی تو دریا وای تو درو موری تو فیلینگز زورم میده فول 3D بخاطر که تو امون جسته الان که تو اونجا نی تو منی کمریخ شیشته اینجا هم کسته نه برای حضرت محمد هم کسته حال تو اندازه ده یک تکنولوژی یا مثلا یک چیزی که مثلا اگر او اکسس داشته باشه او الان که فیزیکلی او د خانه خسته شور نخورده شاوت هم است د خانه خسته، لیکن او کسته لایف کیمرا وری لایف چیزا وری که ما را گوگل وری ما او فول محسوس نکرد ما د کجای ما د مسجد الاقصی هستم. خو انفورمیشن د مغز زو ماده نه انفورمیشن تو بنی مغز زو که سنزول دیکود بقدر ریال وریم تک تو د خاو کسته تو میگنی بزمو در کسته نالی سوره نجم را کسته مگه ولقد رآه نزلة اخرى کسته پس او کسته دوباره میگرنه. خب پس و یقینا کسته او دوباره میگرنه نزله او که مطلب برایش نازل میشه اخرى مطلب دیومنه دفعه کسته برایشی نازل میشه مطلب این درو کسته چیز رو درو میگرنه مطابق قرآنی کسته درو میگه دوباره میگرنه یک چیزی برایش که نازل شده اور کسته دوباره اور میگرنه دیگه اینجا مطلب چیزا میگه جبرئیل رو میگرنه مطلب مسلمان ها درو میگه. خب این د سدرة المنتهى نزدیک درخت سدر کسته سدر کسته یک نام یک دانه درخت است مگر نزدیک درخت سدر المنتهى که انتهایی بلند است بسیار د منتها مور این درخت بسیار زیاد بلند مطلب ما میخوایم شما یک چیز د ذهن بیل خو وقتی که درخت میگه درخت خودش خبر یک تنه داره بازو کسته برانچز داره کراون د انگلیسی میگه یک تاج یک تخت یا برانچز داره بازو کسته خود روتس داره. خب بازیر میگه او درخت فول بلند درخت کی ریشه زو مطلب فول د تای روتس زو کسته فول د بال است. خب داچ باشه مطلب درخت نام درخت سدر ده که بسیار بلند است. اندها نزدیک از او کسته جنت المأوا نزدیک از او کسته دنا باغ است که باغ کسته برای همیشه است داچ باشه. خود درو شما اینجا ولی یک دانه درخت را گپش میزنه. خب باز مگه نزدیک از این درخت کسته یک دانه جنت است یک باغ است یک درخت نزدیک از این درخت یک دانه جنت است که جنت منیزو جنت کسته و باغ کسته برای همیشه است. دیگه برداشت شما خبر نیم مطلب چیز است برداشت از چیز مای. خب سدرة المنتهى یا مطلب درخت که بسیار درخت سدر که بسیار کسته بلند است در نظر از ما کسته دیتا سنتر است یک یونیورسال دیتا سنتر است. خب که منیزو دیتا سنتر کسته یک باغ است مطلب
سیمولیشن، یک سیمولیشنی ورلد دیگه است. نزدیک از او که یک سیمولیشنی ورلد دیگه است. خب مثلا نالی دنیا از ما گر یک سیمولیشن باشه. خب بازم گیار ما یک سیمولیشنی دیگه هم دارم که مثلا تو بگی آلترناتیو یونیورس. خب مثلا کسی تو بگی خو یونیورس از ماست، اونجا مقابل از یک است یک یونیورسی دیگه هم است. یک سیمولیشن که موی این سیمولیشن نفس است و این سیمولیشن که است کل نفس ذائقه الموت. این سیمولیشن تایم داره، یک تایم باوند است. این سیمولیشنی که ما منی زندگی، این سیمولیشن یک تایم باوند است. این سیمولیشن که است یک خاص مخصوص تایمینگ داره. مثلا رنگ گیم رو حساب کنه، این میچله تایمش ختم شد، این گیم ختم شد. خب این سیمولیشن از خود تایمینگ داره، این نفس است، این تایم داره، این یونیورس که ما داره، این ختم میشه که در مقابل از یک یونیورس دیگه داره، یک سیمولیشن دیگه داره. او سیمولیشن او که است تایملیس است، او برای همیشگی است. خب که منیزو که است مثلا پروردگار میگه ما دو تایپی دنیا را پروگرام کردم. یک دنیای محدود تایملی و خود تایمینگ داره، اون منی تایم میچله. یک دنیا است که او تایم لیس است. خب بس اینجا هم که در او برداشت از ما کسته نمزوال است. خب که مثلا ما توینز داری، توینز از ما منی یک از این دنیا است که دنیایی که تایم داره از خود باوند است، اسی منیزی سیمولیشن. و او یک دنیای دیگه است که مثلا منیزو ما یک توینز دیگه داره که او توینز از ما که است روح است. لیکن ما منیم زی دنیا مو که است برای خود درو چیکار نی، مو برای خود درو دیجیتال توینز جورنی، دیجیتال توینز همین که مثلا انفارمیشن هایی که ما درو میندی یک است درو جور میشه. خب ما میخوایم پیش از منیز یک نتیجه دیگه گیری کنم. خب باز منی آیت 16 نیش میگه از یخشا سدرت ما یخشا. یخشا مطلب کور است. میگه این یعنی درخت سدر که است این پوشیده شده بود از اون چیزی که باید پوشیده شدنی باشه. شما میگین یار یک دونه درخت است. خب درخت بسیار بلنده، منتها که است موره. نزدیک از او که است یک دونه باغ است که باغ که است برای همیشگی است. خب لیکن این درخت که است پس کور است. قد از اون چیز که باید کور باشه. باغ کور نیه. لیکن این کور است. چری کوره؟ مثلا درخت که درخت منتهای بزی کور است، قد از اون چیز که باید کور باشه. چرا کور است؟ چرا تو باید او انفارمیشن اکسس نداشته باشه؟ اگر این درخت، اگر این دیتا سنتر، اگر این لوح محفوظ، اگر این فرض مثال الکتاب اگر اوپن است برای دیگه بس دیگه که اکسس داشته باشه، خب من سیمولیشن چنجز آورده میتونه. میگه نه این ما کور کردم، این درخت کور است از اون چیز که باید او کور میشد. بس پروردگار دیگه میگه ما که است علم الغیب را که است ما بریزو کیز دارم، پاسورد دارم، نمیلوم هر کس برای اینکه است اکسس نمیتونه داشته باشه. خب میگه ما زاغ البصر و ما طغى. این بسیار امپورتنت. نیکست آیت چی بز میگه ما زاغ البصر و ما طغى. بازی که است درباره پیغمبر میگه چی می پیغمبر که است طرف نشد. ما زاغ البصر مطلب چیم شی طرف نشد و ما طغى مطلب طغیان. چیمش که است طغیانم نکرد. امو حد امو قضیه انفارمیشن که مو میخواستو بینگرنا امو قضیه انفارمیشن هی وش کرد. چی مزو ازو برو بدر نشد. تو مطلب میگه ما یار کس داد که پیغمبرم که ما مبروم مار کس یک خاص انفارمیشن تا یک لیمیتد انفارمیشن لیکن لیمیتد اکسس کسته معاشر کسته میدم. بس د نیکست آیت چی میگه لقد رأى من آیات ربه الکبرى. یقینا او دید، لقد رأى او دید، پس یقینا کسته او دید. رأى مطلب رعایت دیدن چیم ولا کسته لقد رأى کسته او دید من آیاتی و اون نشانی از مردید و من آیات ربه الکبرى کسته او آیات آی ربی پروردگاری عظیم خورا پروردگاری کبرای خور کسته آیتان نشانی از زور کسته دید. یعنی پروردگار چیکاره؟ پروردگار کسته او را اکسس میده انفارمیشن کسته خو یک خاص انفارمیشن کسته مبره او را کسته مگه خو یعنی الکتاب را کسته ما تر مبرم الکتاب را کسته تو خو لیکن ما پورا انفارمیشن تر نمیدم. و الکتاب کسته او سدرت المنتها یا درخت کسته او کور است. خب حضرت محمد اونج موره درخت کٹایا انتها نداره اور ما الکتاب مگم او کسته لیکن او کور دسته اور کسته لیکن حضرت محمد کسته صرف موقع کی اور پالویزو کسته یک دنه باغ است که باغ همیشگی است. یعنی اور درو دیگه یونیورس هم درو نشون میده، سیمولیشن دیگه هم نشون میده که کسته برای همیشگی است. خب اورم نشون میده مطلب ایرم کسته چیزا میده مطلب اویر نه که اینیم است اینیم است.
باز اور کسته مگه صرف مو قزو مینگرنه چی مزو کسته ای طرف نشت صرف مو قز کی مو قزو رو بخاص نشوده صرف مو قزی کسته و مینگرنه یک زیاد اکسس کسته زرد محمد دارم کسته منش کسته نمیده. خب بخشش باشه دوستای کسته کافی دوردراز شد اینال مثلا ما کسته میخوایم از منیزی کسته چیز بگم. خب ما پس طرف گپ خوایم. ما شروعی از ویدیو کسته گفتم که مقصد از ما تبلیغ دین نی. خب و ای اکسپلینیشن ای توضیح رم که ما دادم ما زگو کتاب نگرفتم زگو علیم دین کسته نشدم اینا برداشته ذاتی از ماست. خب پس ای انفورمیشن که شما میگیرین ما نمیگم که می راست است. انفورمیشن شما ریجکت میتونن توتالی بریز ما هیچ فرق نمونه. خب و نه مقصد از این ویدیو است که ما دفاع کنم گو چیز را و نه مقصد از ما است که ما گو چیز را واقعا اکسپلین کنم. مقصد از ما کست از این چیز است. مقصد از ما است که وقتی که تو کتاب را میخوانی قرآن میخوانی در نظر از ما است که قرآن کست برای تمامی از ما اومده. خب برای عام آدم برای از ما اومده. لازمی نیست که ما علم دین باشم که قرآن بفهم. ما یک عام انسان دیگه نوع انسان ما باید بفهم یک برداشت تو بس خود داشته. و دوم مقصد از این است که تو باید از این گایدنس بگیری. پس گایدنس من این چیز است. گایدنسی که ما از این گرفتم و ما میخوایم نوجوانای قوم از ما که است از این بگیره در نظر از ما او است که what's next. خب ما از دل از این کتاب را که ما درو گرفته از دل از این که است ما باید چیز بگیری. اما در که ما گفتم نه گفتم تو خو مقصدی از این است که درو تو را قرآن خو استوریا را که نقل نه فضول خو نقل نه اون گر مطلب ما می کتاب بردم برای گایدنس. خب ما اینا لینی استوریا نکن برای زی خانم ادک تو انترتین کنه. خب ما وقتی که یک استوری میشنوم که یار درباره از خضر میشنوم که یک مخصوص اون مگه خب تو از کل اسمار ما دارم اور انفورمیشن ما هم دارم تمامی آدم ها داره. خب لیکن اون مر مگه یار اینجا یک علمی دیگه مسته که اور کسته مو یک وزیر حضرت سلیمان دادی که یک چیزار موو منه از یک جای دیگه جای میتونه موو کنه فول تو شورت تایم کسته موو کنه چیزار و میتر کسته مو یک علم دادی چیزار کسته حضرت خضر دادی که کسته درباره فیوچر را میگرنه و دیوال را مرمت نکیو دیوال مگری چپاشنه فیوچر تا چپخ نشته دیوال نه و مگیار زیر زی چیزاسته کی مثلا کسته اگر دیوال چپشنه زیر زی کست خزانه برو بدم شه. خب خبره درباره خزانه دیوال دیگه است لیکن درباره خزانه خبره مگر دیوال چپشنه و کست یتیمات بچات اول ریزه دزنانه مرسه شار والا کست قبضنه. پس بریزی کی بومنه بریک فیوچر ایونت و کست درومه یا او کشتیر کی سوراخ نم خبره که یار مای سوراخ نکدمی کی او طرف د خشکی کی رسید او طرف یک دنه کینگ است کی کینگ کست درو کشتیار چیکار کشتیای مردم درو قبضانه. تو مطلب تو دروم گیار مات یک علم تو دروم میدم که تو فیوچر زریزو پردیکت میتونی. پس تو درو دینوان یک نوجوانی که تو درو میخانی تو پروردگار میگه تو باید اگر مو فهمی که می دنیا سیمولیشنز است و یک است تمامی زی چیزا که است بنیاد بله دیتا بله انفورمیشن است بله علم است. پس اگر ما علم خو اضافه منم خب پس ما کست میتونم اکسیس داشته باشم برای خاص چیزا او میتونه حکمت باشه که مطلب ما زریزو شکر پروردگارش شکرگزار پروردگار باشم و او شکرگزاری از ما میشه مطلب ما پروردگار گریتفول باشم ما از اگزیستنس از خود گریتفول میشم او حکمت است یک لیول است. اگر ما کلی اسمار خبر میشم زریزو ما میتونم ساینسی ولی گلو کارا کنم کشتی جور کنم جهاز جور کنم چیزا جور کنم. بس اگر ما میتونم رنگی خضر وری کست خاص انفورمیشن مزید دیتا که ما به اکسس منم پس ما میتونم کست فیوچر پردیکت کنم و اگر ما بازم مزید دیتا مزید علم مزید چیزا که ما گیر کنم ما شاید چیزا رو مووم کست بهترم خوبم خو انسان بدن این تمام از نکست انسانای درو کبش میسن. پس برای گایدنسی که تو میگیری چیزی که تو میگیری ای است که یار تو میگیار ما دیتا برای د مغز است که علم دیتا اکسس کمیونیکیشن اصل تمام این چیزا که است درو برای نوجوان نسل که است ما خب دمزی اکسپکت انال مودرو تو کنی. خب بریز مو چیز گایده برای آزره برای نوجوانی آزره که مثلا می چیزا میخوانه بریزو چیز است دم بین میزی بریزو نوجوانی است که اگر نال مثلا مطابق از ما میگم خب ما یک دنیا است که مثلا او میتونه یک یونیورسیتی دیگه است که برای میشه است سیمولیشنز است. خب ما خودزو یک چیز ندارم خب لیکن فی العالمی دنیایی که ما دارم این نفسی که ما دارم که مثلا یک روز مردنی است خب
پس لیکن ما دو چیز کم از کم خبرم. یک که در امریکا ما در قد کامپیوتر در اینتراکت کنم، یا فرض مثال ما قد اینترنت در اینتراکت کنم، یا فرض مثال ما قد ای آی در اینتراکت کنم، یک دیجیتال توینز از ما کس در جور میشه. خب پس این دیجیتال توینز ما چطور استفاده میتونم؟ چرا که ما که نفس دارم این ذائقه موت، این مردنی است زیره. لیکن ما از بعد که تو فیزیکال امی یونیورسیتی که ما منشسته که ای از خود یک تایم باوند یونیورس است. منیم زین که ما تو اون یار ما تو اونم در حساب تریلیون حساب که است ستاره داره و هر ستارهش که است از خود یک بلوک سیاره داره. پس در حساب تریلیون حساب که است سیاره است. لیکن ما انسان است چند بیلیون انسانی در بلی زمین و این انسان ها که است عمرای کوتاه دارن، 60 سال 70 سال 80 سال 100 سال. پس ما نمیتونیم در زوی چیزا که است بلی زو زمینا برسی. چرا که زمینا بعد از زمینا که است در حساب میلیونز اف ایرز که است تو باید سفر کنی در اونجا بودی. پس ما چطور میتونم در زو زمینا که است برسیم؟ چرا که مقصد انسانیت فعلا ما یک کتا مهاجرت کردنی و اون مهاجرت از موز بلی زی زمین بلی دیگه زمینای بلی دیگه زمینای است. پس مو دنوانی در زی شکل که فیزیکال که موسته مو نمیتونی. مو زرد اکسیژن داره، مو زرد خوراک داره، مو ریستروم یوز منی، مو ناجور مشی، مو ریزر برداشت نمیتونی، التراوایلت ریزر، مو خوراک زرد داری نمیتونی و عمرای مو کوتاه محدود است. لیکن اگر مو یک دنه چیزای مو اگر مطلب که است یک دیجیتال توینز از مو که جور میشه اور اگر مو بیتنی دیپلوی کنی اور مو بیتنی دیپلوی کنی دبلی چیز که است. خو اگر مطلب باید که اول دو استیج داشته باشه. اول تو خود تو میتونی امیر امپروو کنی، می جسمی که تو داری امیر تو میتونی امپروو کنی بایونیکس مودرو گپ شمیسنی تو اندازه دمی مغز کی مادرم اگر بلیم زی که است ما یا مدلای ای آی رم که است چیزا میرم مغز از ما پاور زو فول چند برابر میشه. اما اکسیزی که ما د انفورمیشن دارم فول تیز میشه. ما یقول چیزا رو برای فیوچر فول پردیکشن لیول از ما برای فیوچر فول تیز میشه. تو او انفورمیشنی که از خضر داره نه کپابیلیتی از خضر ای آی رو فول هایر مدل شی شروعات از است یک پیش مزید این چیزا میشه دیگه. تو کن که علم پوری انسانیت را اگر تو میری قدم زی مغز از خود میری منیم زی بایند نه د فیوچر دیگه فیوچریستیک است که تم گرما ما امی مغز از خود ما قد ای کمباین کردنی است. خب پاور مغز تو چند برابر میشه. انفورمیشن است تو که است نالجی اکسیزی که تو د کورا داره بالتر میشه. گایدنس قرآنی تو درو نیرنه د نظر از ما برداشت از ما وقت ما از قرآن میخوان تو رو بور اینی طرف بور. چرا بعض مردم میگن نه مو منی مغز خود چیز نمیندختی چیز نمیندختی. برداشت از ما از قرآنی است نه تو رفتنی طرف باهنکس. تو رفتنی انسان قد کامپیوتر یک شدنی است. چرا تو خلیفه خدای بلی زمین که است نه خدا میگه ما انسان خلیفه از خود جوړ کړ. پس اگر پروردگار د اونش که است کوډینګ منه خب زیریز کوډینګ که است سیمولیشن نه خو انسان هم متره انسان هم کوډینګ نه زیریز کوډینګ که است ارتفیشل اینتلیجنس جوړ کړه دیگه خود خبری دیگه بزو مقدر ذهین کی باز چیزا خزمه قدم ذهین تر دیگه. لیکن اینال تو ما که است بس دوی مست که نال سن دلی کی مودرس خود یک خاص امور داره گرده‌ای که مودرس خود یک خاص امور داره معده از خاص رودا که از خاص امور داره چیم کی مودرس خاص امور داره. لیکن شما خود خبر هستین که روبات هم خود چیم داره نه کامرا رو تو میندخته حس ندیه آواز را د آواز ریسپاند میده د ټیکست ریسپاند میده د فوټو ریسپاند میده د لایت ریسپاند میده صرف طرح से कि टेस्ट रखता पेन र हिस्से जो करना मुझे बस तुम में तने रोबोट से कैसे बायोमिमिक्स कैसे जोड़ करनी स्किन जोड़ करनी कि वो स्किन जो दर्द महसूस करना और या बायोमिमिक्स को वाला कैसे हो कि मतलब स्किन जो दर्द महसूस करनी या वो बेतने मतलब टाइपी स्किन जो बॉडी जो उतर मतलब जोड़ करने को सुबह कैसे दर्द हम कैसे महसूस करना रंगीज मोर कैसे कि मतलब मकसद दर्द है कि तू जान तो प्रोटेक्ट करना देगा प्रोटेक्शन कैसे तो भी बस वो वक्त कि مثلا تو अवतार از مور कि मतलब مجورنی في डिजिटल ट्विन از خود تو اگر بله یا कि मतलब تو خود از خود मतलब چینجز میری من از خود کسته پس عمر است تو فول دراز میشه نه مثلا دل تو چینج نیه زی دل گرده‌خ چینج نی، روده‌خ چینج نی، چیزیخ چینج نی، استخوانخ چینج نی، خون خو چینج نی، چیم خو چینج نی، گوشت خو چینج نی، مغز تو خود جای نه مغز قد از است. پس تو یک باڈی که است جور نی که عمر از فول دراز میشه و
تو میتونی پارسر چنج کنی. یک راهی نیم است. یک راهی است که مثلا تو یارو میگه نه ما نمیخوایم من از خود چنجی برم، ما میخوایم صرف امو شخصیت از خود از ما توینز از مرکز اور ما میخوایم من یک دن ربات دیگه دیپلوی کنم. پس لیکن اگر تو ایتر میخوای دیجیتال توینز خود اگر تو میخوای ملی ربات توینز کنی بس تو میتونی یک بلو کاپی از خود جور کنی. پس مو د عنوان انسان که چند بیلیون انسان موبایل زمین است مو کافی اواتار نمیتونه داشته باشه، کافی انسان نداشته. مثلا اگر تو ربات جورنی که منیزو اواتار انسان تو منیش انداخته خو مغز انسان توینز دیجیتال توینز انسان تو بلیزو کده و او باڈی ازو که است بایو میمیک است فول رنگیز مور پین محسوس نه رنگیز مور فیلینگ داره رنگیز مور احساسات چیزیز موری است پس او فول رنگیز توری است تو صرف یک لیکن او مرزوم دسرا میلیونز برسه او اگر تو بله اسپیس مینداختید اور تو رایمونی او میتونه اکسپلور کنه دیگه زمین آرکسته. پس گول از مو نیکست گول از مو است که مطلب مو میتونه یک روباتیک وایکینگز جور کنی. امتر که مطلب وایکینگز د ملک از خود که بودن اونا وقت که بله سمندر رفتن اونا نقشه نداشتن، اونا خبر نبود دنیا را این سمندر کدام طرف مورا زمینای دیگر مردمای دیگر خبر نبودن. اونا که رفتن اکسپلور کردن استی اور تایم عالم مو درباره یونیورس خبر نی دیگه زمینار خبر نی دیگه سیارار خبر نی دیگه ستاره نظام شمسی دیگر خبر نی. لیکن مو خودمون مو فیزیکلی رفتن نمیتونیم چرا که عمر از مو جسم از مو اجازه نمیده. لیکن اگر مو اواتار خرجون بلی رو اونا رینی اونا میتونه. پس تو امی یونیورسی که یک سیمولیشن که نفسشی محدود است تایمشی محدود است امی یونیورس رم مو برای اکسپلور که منی دزی حد در اسماء و کلها پروردگار مور بلیش صلاحیتایش داده مو میتونه منی کنی. مو میتونه انفرمیشن از این برو هم که مو داشته باشی مطابق قرآن آهان مطابق قرآن اندیکیشن شسته مطور که مطلب وزیر حضرت سلیمان دادد یا چیزر کسته دادد دیگه بله لوح محفوظ ور چطور اکسیز میتونه فی الحال در این تکنولوژی که مدره پاسیبل نیست لیکن تو گفته نمیتونه برای فیوچر مخدب فول در انفنسی از یسته. خب دوستا بخشش باشه ویدیو کسته کافی دور دراز شد. ما امیدم که گو پوینت کسته اینجی نمانده باشه لیکن ما کسته تلاش کردم کوشش کردم از طرف از خود برداشت از خود کسته ما گفتم که مثلا اگر تو معراج حضرت محمد را فیزیکلی اگر تو توغونی فیزیکلی پاسیبل نیست لیکن اگر تو این دینوان ازی توغونی که پوره این یونیورس که است بنیاد از یونیورس د بنیادی دیتایش داشته و این چیزی که شما درون میگنین این که است سیمولیشنز است. پس در زو صورت که است یونیورس باید از خود یک یونیورسال دیتا سنترز داشته باشه که او یونیورسال دیتا سنتر قرآن الکتاب مگه لوح محفوظ که است مگه کتاب مبین که است اور مگه اور که است درخت سدر که است مگه که اور پوشیده و مگه که مثلا این کود که است او اکسیز داره اور که است پروردگار مگه این اکسیز ای غیبه مطلب هر کسی انفرمیشن نداره ان سین است او کود کی زود پیش پروردگار است. پروردگار میتونه بعضی آدما را او کود بیده میشا که است امی کانسپت از ما شاید بریزی گوله ده ویدیو دیگه جور کن که خدا درباره میشا که است توتال گپ میزنه. خدا میگه مرکز خواستم زندگی میدم مرکز خواستم عزت میدم مرکز خواستم علم میدم میشا دلش خواسته گو چیز دیلیت نه گو چیز ثبت نه یا گو انفرمیشن که است یو ای آلردی تمام چیزا که است دیکودیده این سیمولیشنز است. خب لیکن این سیمولیشن تو منیش میتونه چینجز بیاری اینی هم که است این نشانی چیز است و مقصد از مو که از علم و تلاش و کوشش اینی است که مو میخوایم سیمولیشن منیش چینجز بیاری دیگه و این سه کد دیگه من کد میترشته که کس که تلاش نه لیسه مطلب مگه پروردگار مگه هر انسان مخز برای هر انسان مخز است مخز که او کس تلاش نه مخز که کوشش نه. پس اگر تو چینجز منی علم میری تو د کود اکسس میتونه تو کود چینجز کنی منیز که است و از دیل ازی گایدنس بریزی چیز است گایدنس چیز است که پروردگار تو پوش منم که بور تو طرف علم بور اکسس د کود بور اصل کو مزید چیزا که است. خب مقصد از ما از جور کدو از ویدیو است برای دوستای مؤمن است برای دوستایی که ایمان دارن برای دوستایی که برای چیزا باور دارن دوستایی که باور ندارن تایم ضایع نکنه دیگه. با ما مقصد از من دفاعی صرف برای دوست است که پروردگار منی قرآن شما را دراوت اینو میگه که شما طرف علم بورین
پروردگار بسیار پروگرسیو است، قرآن بسیار پروگرسیو است، متعهد برداشت از ما و اونا شما رو درو میگه شما آینده رو سوچ کن، بسیار دوره که سوچ کن گل خور و طرف از او که بر. پس در نظر از ما در زی دور که شما هستین شما باید که زور بله روباتیکس که دین بله سنسرز که دین تو که نزدیل ازی شما گو کمپانی جور میتونین در زور موضوع دیگه پیسه میخواین نالج میخواین تیم جور میتونین تیم که کم از کم هابی که شما جور میتونین منیزی که شما کد میتونین آیا شما میتونین دیجیتال توینز که مودره امور که موبایل یک روباتس دیپلوی کنی او روباتس که بیتن در روی هوا بره یا می انسانایی که موسته امین ارچ شما میتونین بایونیکس جور کن artificial intelligence که دماغی که مکس کن فیت کن گد کن آیا کارار شما میتونین آیا شما میتونین دل جور کن گرده جور کن روده جور کن چیم جور کن گوشت جور کن که هر کدام از ناک است که ای آی چیزا باشه اینی دایرکشن در نظر از ما قرآن شما رو دارو دایرکت نه برداشت از ما دیگه شما میتونین اگری کن شما میتونین دیس اگری کن. خب دوستان میتونی کنتروورشل باشه شما اگر سوال دارین شما کامنت دارین شما اعتراض دارین شما بهتر آیدیا دارین شما اوت رایت میگین نه اینا تامش غلطه اینی بهتر اکسپلینیشن ما خوشحال میشم که ما بشنوم اگر روستیم گوشن روستم خوش شاوتیم گوشن شاوشم خوش جان تشکر.